من یه سریال صدا سیما که با 20 میلیارد ساخته شده رو با 2 میلیارد تومان میسازم و به چالش میکشونم که از شما هم قشنگتر میسازم. به زیتا که اشکان شادکامی خوش اومدی. امروز اشکان به استودیو کوزی کورنر اومده تا با هم در مورد فرایند کاریش گپ بزنیم. میگه اشکان شادکامی تو یوتیوب داره ما اینقدر بهت میده، چرا میکروفونت فلان چیز نیست؟ ببینیم که چرا سمت تولید محتوا رفته، چرا توی ژانر طنز کار کرده. آقا این دلغک بازی‌ها چیه، این اداها چیه، زشته. توی این 8-9 سالی که داره فعالیت میکنه و بیش از 5 میلیون مخاطب برای خودش جمع کرده، جذب کرده، چه احساساتی رو تجربه کرده؟ ببین اینا رمز و رازه من. چه چیزهایی رو به دست آورده، چه چیزهایی از دست داده. ولی چرا اصلا مغز رفت سمت اینا؟ چون از کار اومد بیرون. ترس‌ها و نگرانی‌هاش چیه؟ منفور شدن. در مورد مخاطب صحبت کردیم. چون ما بیشتر باشیم در ارتباطیم. اینکه چرا محتوای جدی توی فضای آنلاین فارسی کمتر ازش داره استقبال میشه. این بازیگر صدا سیمایه، این از این اینستاگرامیاه. اگه فکر میکنید این موضوعات میتونه براتون جذاب و جالب باشه، با من و اشکان شادکامی همراه باشید. الان میگن آره خب پروپوزال بده. اون زمان اصلا میگفتن تو با ما حرف نزن. قبل از اینکه بخوایم بریم سراغ گفتگو اصلی، یادآور میشم که هدف ما تبدیل کردن کوزی کورنر به پادکست بین‌المللی در یک بازه زمانی 5 سال است. 1 سالش رو با هم گذروندیم. از شما کمک میخوایم ما رو به کسانی که فکر میکنید براشون مفید و جذاب خواهیم بود پیشنهاد بدید. کمکمون کنید جامعه مخاطبمون بزرگتر بشه. این کار به ما فرصت و فضای این رو میده که بتونیم از چهره‌های غیر فارسی زبان هم دعوت کنیم تا اونها هم به کوزی کورنر بیان. بریم ببینیم با اشکان در مورد چه موضوعاتی صحبت کردیم. بعد از اون میبینم. چه خبر آقا؟ چطوری اشکان؟ خیلی مخلصم. شما خوبین؟ سلامتی؟ دمت گرم کوزی کورنر اومدی. خیلی باعث افتخاره. باعث افتخاره در خدمتتون هستم. ما توی مجموعه زیتک کنجکاو هستیم این شغلای جدیدی که به وجود اومده، مثلا توی این 14-15 سال اخیر به واسطه پدید اومدن شبکه‌های اجتماعی، دسترسی‌ها بالاتر رفتن، پیشرفت تکنولوژی، بیایم متمرکز شیم روی مشاغل، ببینیم قصه چیه. تو هم به عنوان یکی از کسایی که 7-8 سال داری تولید محتوا انجام میدی، یکی از بچه‌هایی هستی که فکر می‌کنم حرفای جالب زیادی رو میتونی حالا چه اونو می‌کنی بزنی و من میتونم کلی نکات جالبی رو ازت بکشم بیرون. خواهش می‌کنم، در خدمتم. برای شروع به من بگو که چرا اصلا تولید محتوا؟ ببین به نظر من تولید محتوا و اصلا فضای مجازی یک محبت الهی بود به ما. چرا؟ چون تونست تا یه جاهای جلوی مافیای صدا سیما و نمیدونم اصلا اون فیلد فیلمسازی و اینا رو بگیره. خیلی از ماها، خیلی از کسایی که جای ما بودن انگیزه و انرژی و اکت و همه چی رو داشتن که بتونن داخل فیلم بازی کنن، یک فیلم کوتاه بسازن، اصلا کارگرده یه جای خودشون رو محک بزنن. ولی ما همچین چیزی رو اصلا نداشتیم. من خودم بچه آخر بودم، مادرم کار میکرد، پدرم هم سر کار میرفت، بعد من از صبح تا شب خونه تنها بودم. یه پسر مثلا بگن 5-6 ساله تو خونه تنها بودم، تا حتی 8-9 سالگی مثلا مدرسه تعطیل بود، من خونه‌ام تنها بودم، برادرم خواهرم خونه‌ام نبوده. بعد من با خودم سناریو سازی میکردم که من یه پسرم همسرم ولم کرده یا دارم شمشیر میزنم، همسرم ازم میگیرم میرم نجاتش میدم، فلان سناریو سازی میکردم. مامانم میخندید میگفت پسرم دیوونه، نگاه چه بال که اینجوری بازی میکنه. و بزرگ شدیم و بزرگتر شدیم و آقا رفتیم سر درس و مشقمون و دانشگاه و من رشتم فوق لیسانس عمران دارم. درس میخوندم، ولی خب این عشق و علاقه به فیلم بازی کردن و تولید محتوا همیشه تو من بود. ولی متاسفانه به نظر من نمیشد. چون مثلا ببینین یه کارگردان همین الانشم با 20 تا بازیگر اوکیه. با اینا دیگه تا الان تونستم کارم در آوردم، دیدم شدیم. هیچ وقت نمیاد، خیلی سخت میان از بازیگرای جدید استفاده کنن. کی میان استفاده میکنن؟ وقتی که ببینید دیگه ما تو تولید محتوا دیگه میدونیم فلانی ویو بیشتر بهت میده، فلانی میتونه فروش بیشتر، دیگه اجباراً میاد اینو میاره. مثلا کارگردانای خارجی هم نگاه کنید، مثلا یه کارگردان از همیشه از دیکاپریو استفاده میکنه، فلان کارگردان همیشه از براد پیت استفاده میکنه. مثلا نولان میدیدی مثلا خیلی کم پیش میاد یه بازیگر جدید استفاده کنه. و این اتفاق تو ایران هم بود. خب مثلا فیلم‌های کمدیمون مثلا پژمان جمشیدی تو نمیتونی از یه سریال، از یه فیلم کمدی حذفش کنی، جواز ذاتی رو حذف کنی، اینا همیشه هستن. ولی خب بقیه چی؟ الان یه جوری شده که فقط مثلا تولید یه فیلم و فروش یه فیلم انقدر بالایی که دیگه آقا
بسته. ما برای مثلا فیلد کاری خودمون میگم و فضای مجازی آمد، ما تونستیم بگیم آقا ما هم توی حدای کوچیک میتونیم بازی کنیم، میتونیم کمدی داشته باشیم. حالا درسته اونجا ما راه نمیدن، ولی ما میتونیم تولید محتوا کنیم، ما هم میتونیم بخندونیم. ببین حالا بزرگتر از من به شما قول میدم که خیلی از بچهای ما که دارن توی حالا واینری یا همون تولید محتوای طنز اینستاگرام فعالیت میکنن، اگه توی سینما هم برن یکم آموزش ببینن، اونجا هم میتونن موفق بشن. ولی متاسفانه گارد اینجا هست که هیچ وقت همچین اجازه‌ای به ما نمیدن. یعنی تو خودت الان داری که از بچگی عشق بازیگری داشتی بله. و حتی تو عالم کودکی تو ذهنت قصه‌های مختلف رو میپروروندی، شروع که ایجای شخصیتاش بازی کردن. بزرگتر که شدی فهمیدی میتونی خودت بری سمت این که تولید محتوا کنی. 100%. از کجا فهمیدی میتونی بری تولید محتوا کنی؟ یعنی مثلا داشتی نگاه میکردی به کسایی که دارن خارج از ایران این کار میکنن، یا چه میدونم توی یک بازه زمانی مشخصی یک اتفاقی داخل ایران افتاده بود؟ نقطه استارت چی بود؟ نقطه شروع؟ من اومدم اولین بار یه ویدیو از خودم ضبط کردم، برای که دوستان برای فام فرستادم. گیتار میخوندم، یه چیزی میگفتم، یه شوخی طنزی میکردم. بعد چند سالت بود اون موقع؟ 18. بعد دوست من اونو تو فضای مجازی قرار داد، در مورد مثلا اکسش بود، میگفت یا من برای اکسم میخونم که من ترک کردم. ما خیلی قبله تو کانال تلگرام پرشونه کار نمی‌کنم. بعد رفیق من اکسم زنگ زد، گفت آره اینو برای چی گذاشته این دوستت، بگو پاک کنه. من زنگ زدم پسر، گفتم داش پاک کن، من اینو برای طنز فقط برای تو فرستادم. گفت باشه. اینو پاک کرد و من اومدم دیدم کل ایران این ویدیو پر شده. اون زمان نسل یک واینرها می‌خواستن شروع کنن اینا. چه سالی بود؟ نمیدونم واقعا، انقدر قبل بود خیلی. 95 آره اولا این اینستاگرام بود، اول بیشترین اینستاگرام بود آره اولین مثلا لایکا مثلا 10,000 تا بیشترین لایک ایران بود دیگه. بعد پسر پاک کرد و اومدم دیدم پیج هشتگیسم گذاشته بود، مثلا خیلی وایرال بود. کار ندارم، یک 3-4 ماهی بعد من فعالیت کردم. بعد گفتم ببین شاید مثلا اصلا جالب نباشه آدم بیاد چیزای طنز تولید کنه. وایب منفی از اطرافیانم گرفتم، آقا این دلغک بازی‌ها چیه، این اداها چیه، زشته فلانه. من گذاشتم کنار پیج رو پاک کردم و تقریبا با نسل یکی شروع کردم، با محمد امین کریم پور، عرفان علیرضایی، میلادخواه. خیلی‌ها بودن بچه‌ها نسل یکی بودن که اون زمان پیج ایران دو جاج چالش هر کیو میذاش اون زمان وایرال میشد و اون زمان اومد از اونا حمایت کرد، از من حمایت نکرد. بعدم من بازم خودم 20 کی شدم و کلا دیدم بابام بهم گفت آره نکن این کارو، زشت. تو مثلا یه قبح بدی داشت این کار، یعنی مثل الان نبود. چون کار طنز می‌کردی. آره مخالفت. آره خودت آره. چرا رفتی سمت طنز؟ اصلا کلا از بچگی طنز رو دوست داشتم، کلا محتوای طنز. من مثلا شخصیت طنازی داری. 11-12 سالم بود، مثلا 80 نفر خانواده میشستن، من جلوشون استندآپ میکردم، میخندیدن. ادای بابامو در میآوردم، همه میخندیدن. ادای داییمو در میآوردم، کارهای باحال میکردم و از بچگی روی اینو داشتم که بیام جلو مثلا 50 نفر صحبت کنم. حالا بزرگ شدم الان به جایی رسیده که مثلا من جلو 3000 نفر استندآپ میکنم دیگه. جلو تلویزیون برنامه آشمد مثلا 4 ساعت جلوی فکر کنم 300 نفر استندآپ میکردیم دستن در کارا. یعنی اصلا الان من هیچ خجالت کاری، مثلا من یه پروژه داشتم وسط شهر بازی بود و بعد اکت میکردم با لباسای حالا شخصیتی دارم، تو شخصیت مشهدی دارم اسمش قاسمه، من وسط 2000 نفر ما بودیم، دورمون حلقه زده بودن و بادیگارد نگرشون داشته باشن که ما بتونیم ویدیو رو بگیریم، چون نمیذاشتن مردم میومدن روسی کنن، اشغال کنن. بعد مثلا فکر کنم بین 2000 نفر مثلا من تمرکز فیکس رو کارم بود، یعنی اصلا هیچ خجالت کاری ما نداریم. ولی مثلا از بچگی اینجوری بودم. خلاصه کار مثلا اون زمان یه قبح بدی داشت که آره وای دوربین. چی داشتی به دست می آوردی که حاضر شدی با اینکه پدر و مادرت، خانواده، دوستا، اطرافیان، جامعه داشته پس میزده میگفته این کارا انجام نده، ولی ندادم دیگه، گذاشتم دادی. کنار دیگه، گذاشتم کنار. 2 سال 3 سال گذاشتم کنار. بابا. آره من کامل گذاشتم کنار، رفتم سراغ درسم و لیسانسم رو گرفتم و اینا. بعد اومدم دیدم آجی کسایی که ادامه دادن به کجا رسیدن. ببین اون زمان اصلا بحث پول برای ما نبود، اصلا کسی نمیدونست ممکنه بحث درآمدزایی پیش بیاد. حالا من تو هیچ پادکستی نگفتم، من وقتی دوباره بعد 3-4 سال شروع کردم این دیدم که من که میتونم بهتر از این بنویسم، من که میتونم بهتر از این اکت کنم، چرا من ادامه ندادم؟ یعنی اصلا یه حسرت. میگن یه پیرمردی بود یه جای نصیحتی میکرد، میگفت حداقلش اینه که هر کاری انجام دادی بگی من این کارم امتحان کردم. من گفتم ببین من چرا این کارو انجام ندادم، چرا ادامهش ندادم؟ من میتونستم الان جای فلانی باشم. یعنی اصلا به یه لحظه به خودم اومدم گفتم اوه تو چقدر عقب موندی، صرفا الکی رفتی تحصیل کردی. چرا؟ چون پدر مادرم مجبورم که مثلا من بابام خیلی دوست داشت من تحصیلات کنم و تحصیل هیچ چی بهم اضافه نکرد. جالبیش اینه
تحصیلات صرفا رفتم یه سری چیزا رو حفظ کردم که آقا ساختمون اینجوری ساخته میشه، اینجوری باید محاسبه کنی، پس فردا از ذهنم رفت. یعنی تحصیلات اصلا نظر من هیچ تأثیری تو زندگی من نداشت غیر از یه سری دیسیپلین و صحبت کردن و فلان و یک سری فرهنگ که بهم یاد داد. هیچ چیزی دیگه به من اضافه نکرد. من همه اونا رو میتونم برم الان لازم دارم میخوام ساختمون بسازم برم همه رو دوباره بخونم بسازم. هر چی تحصیل کرده بودم فراموش کردم. مثلا عجیبه ها، میفهمی منظورم چیه؟ برای خود ما هم همینطوره. یه بیس کاری یادم موند. تو داری در مورد تحصیلات دانشگاهی آکادمیک میگی؟ والا منم خیلی از چیزایی که تو دوره دبیرستان و مدرسه خوندم یادم نیست و به کارم هیچ وقت نمیاد. چی میگم؟ به مهمترین چیز اینه که من همیشه اینو میگم، تو مدرسه به ما هر چیزی یاد میدن جز پول درآوردن. چرا؟ چون اون کتابا رو رؤسای ما نوشتن. رؤسای ما کیان؟ اونایی که همیشه پشت پرده میان کار ما رو کنترل میکنن. نه کشور ماها، تو کل دنیا. آره. اصلا باید بگم یه چیز جالبیو. سیستم آموزشی که الان تبدیل به یه چیز نرم و معمول تو کل دنیا شده رو انگلیسی‌ها طراحی کردن زمانی که بریتانیای کبیر طلوع و غروب نداشت. درست. همیشه خورشید تو امپراتوری بالا بود. انقدر بزرگ بودن. آره. کانادا رو داشت، استرالیا هم داشت. و اینا اومدن اینو طراحی کردن به این امید که ما یک سیستم آموزشی داشته باشیم که هر کسی توی هر جای این عالم که برای ما هست بتونه کارآمد باشه، کاربرد داشته باشه، در خدمت سیستم باشه. درست. برای همین باید نوشتن و خوندن بلد می بود، حساب و کتاب یاد می گرفت. بله. همین. یعنی بیس چیزی که الان ما داریم تجربه میکنیم برای 250 سال قبله که برای اون طراحی شده بود. درست. دیگه نیومدیم بروزش کنیم. من و تو مگه آدم 250 سال قبلی؟ مگه وضعیت کل دنیا مال اون موقع؟ واقعا کتابا رو هم نگاه کنیش تغییری نکرده. نه دیگه. عجیبه الان تو کتابا من نمیدونم، مثلا الان بچه دبستانی باید در مورد AI بدونه. از نظر من باید بدونه. ولی نمیدونه. من تو مدرسه بهم یاد ندادن چجوری چک بکشم. تو کتاب سواد رسانه‌ای دبیرستانی‌ها رو دیدی؟ نه حقیقتا. مثلا درست کردن در مورد شبکه‌های اجتماعی و نمیدونم حواستون باشه گول مدیا رو نخورید و آگاه باشید و سیستم کار کرده رسانه اصلا چیه. درسته. بعد نگاه می‌کنی می‌بینی مطالبش واقعا خنده داره، چون مطالبش به درد دهه 80 میخوره، به درد فیسبوک میخوره. دیگه روی تیک تاک و اینستاگرام و ریل و این چیزا اصلا جواب نمیده. ببین من در کل حالا جدای اون مسائل حالا با هم دیگه ادامه میدیم، بزرگترین کمکی که داره فضای مجازی به ما میکنه و خیلی از کسایی که زودتر فهمیدنش میلیاردر شدن و جلوان از بقیه، حالا شاید هر چقدر ما مخاطب داشته باشیم، اینه که ببین الان فضای مجازی باعث این شده که شما با هر شغلی بتونی پولدار بشی. با هر شغلی. من چون کوچینگ هم انجام میدم، با هر شغلی شما الان میتونی ثروتمند بشی و فروش 5 الی 10 برابر تجربه کنی، با اینکه قدیم این نمیشد، چون قدیم شرایط برابر نبود اونقدر. یعنی یه مغازه که کسی که مغازه 300 متری داشت تو مغازه 10 متری نمیتونستی باش رقابت کنی. ولی الان به کمک این اینستاگرام و فضای مجازی تو حتی با یه پیج 500 دونه‌ای میتونی فروش 10,000 تایی توی روز تجربه کنی به کمک ریلز. بعد تا یارو میگه نمیشه اشکان، من نتونستم، من 2 سال 3 سال دارم فعالیت میکنم، یه دونه ریلزم وایرال نشد. واقعا چون علمشو ندارن. یعنی مردم ما فقط صرفا دنبال ثمره‌شن، نمیخواد که یاد بگیره. بعد مثلا من یوتیوبو میخواستم شروع کنم 6 ماه فقط رفتم یاد گرفتم. من 6 ماه شروع نکردم، فقط تحقیقات کردم. یعنی اینکه میگن دنبال چی بودی؟ ببین مثلا من یه سری چیزا هست همه میگن روی اینستاگرام فن بیس خودتون نداشتی، درآمد خودتون نداشتی، چرا می‌خواستی؟ ببین همینجوری شروع کنی پس رو 20K میمونی. من برای 100K من یا جایی نمیام یا میام درو کنم. خب نه اصلا چرا از اینستاگرام بیای سمت یوتیوب هم اضافه کنی؟ چرا اضافه کنی؟ چون اینجا میتونی درآمد داشته باشی. شما از هر جایی که بتونی صرفا به فیم اضافه کنی و به درآمد اضافه کنی باید استفاده تو انجام بدی. چه تیک تاک باشه، چه توییتر باشه، چه نمیدونم یوتیوب باشه، شما هر جایی باید شغلتو گسترش بدی. هر چه انسان بیشتری منو بشناسه میتونم درآمد بیشتری داشته باشم. من کانتنت کریئتور داری اینو میگی دیگه. دقیقاً بله. توی تمام این پلتفرما که داری میگی پلتفرمایی که تو محتوا باید بسازی، توش حضور داشته باشی. بله 100 البته. و ببین کلا کار آفرینی. خب الان یه چیزی، چون تو تجربه فعالیت توی 2 تا پلتفرم به صورت جدی داشتی، توی جفتش هم خوب عمل کردی. خدا رو شکر. بله. تفاوت محتوا ساختن روی اینستاگرام با یوتیوب چیه؟ ببین این اینستاگرام به لطف الگوریتمی که داره نیاز به اون پشتیبانی خیلی قوی از سمت شما نداره. یعنی چی؟ یعنی نمیخواد تیم فیلم برداری داشته باشی،
نمیخواد ادیتور حرفه‌ای داشته باشی. شروع کردن توش خیلی ساده تره. در مرحله دوم اینستاگرام این بوست رو بهت میده که اولا شما میتونی رشد خیلی انفجاری رو داشته باشی. یعنی شما حتی با شیر 5000 تا شاید مثلا یه دفعه ویو میلیونی بگیری. اینستاگرام الان الگوریتم جدیدش چیو میگه من دوست ندارم فقط افرادی که فالوورای بالا دارن دیده بشن، دوست دارم محتواهایی که تولید محتوای خوبی ان دیده بشن. تو الگوریتم جدیدش برای همین پیجایی که اکثرا فالوور بالا دارن دارن ویوهای پایینتر نسبت به پیجایی که تازه شروع کردن میگیرن. حالا ما اومدیم اینو چجوری خونسا کردیم؟ اشکان شاتکامی زرنگ سری الگوریتم میشناسه میاد پیج جدید میزنه. من ول نمیکنم مثل بلاگرای دیگه بشینم کنار بگم خب دیگه حالا شده، خب منم میرم یه پیج جدید میزنم با الگوریتم جدید اینم رشد میدم. مردم صرفا فکر میکنن ما داریم تولید محتوات هم داری عوض میکنی. بله 100% ما باید آپدیت باشیم. مردم فکر میکنن آره اشکان شاتکامی یک کسیه که آره با نمک داره یه سری تولید محتوا. نه اینجا از این خبرا نیست. باید 10 تا کارو کنار هم ببری جلو. باید روزی 14 ساعت کار کنی. یعنی این میلیونی شدن صرفا میلیونی موندن خیلی مهمتره. میفهمی منظور من چیه؟ روزی 14 ساعت آره کار میکنی. کار کنی که چی به دست بیاری؟ به اون هدف‌ها و گلایی که دارم برسم. خب هدفات چیه؟ من هدفم اینه که خانواده‌ام به یه جایی برسم که دیگه بتونه پول مارم کار کنه، خانواده‌ام در آسایش باشن، خودم در آسایش باشم، بتونم اون حداقلای زندگیمو رفع کنم. ببین میگم من کلا یه آدمیم که خانواده دوستم. همه جا اینو گفتم. پدر مادرم توی رفاه خاصی باشن و الان تونستم خیلی از چیزها رو براشون فراهم کنم. خودم یه زندگی ریلکس و یه آرامش خاصی داشته باشم. ببین من همیشه میگم پول تو اون حد خیلی بالاش هم دیگه زیاد خوب نیست، ولی تو حد پایینش هم خیلی بده. یعنی حداقل همیشه باید حداقلای ذهنتو داشته باشی. تو این موضوع هم که گفتم همه میتونن الان به لطف فضای مجازی بهتر کنن. چرا؟ چون گفتم الان اینستاگرام اون بوست رو به پیجای اولیه میده ولی یوتیوب نمیده. حالا اینستاگرام گفتی فرقش چیه؟ تو یوتیوب شما الان دیگه صرفا از صفر اومدن به بالا شاید نزدیک به غیر ممکن باشه. بسیار سخته. چرا؟ ببین یوتیوب چون الان که یوتیوب فارسی هنوز خیلی اقیانوس آبیه، خیلی کوچیکه. من اینو قبول ندارم. اولا که برای مردم ما کلا یوتیوب جان نیافتاده و عموم مردم اینستاگرام یوتیوب اومدن و الان هم دارن میرن و رفتن. چرا؟ به علت اینکه پیج‌های دیت بسته شد و اکثر کسایی که دیت نگاه می‌کردن از اینستاگرام اومده بودن و ما تو این 1-2 ماه اخیر یه سیل عظیمی از پایین اومدن ویو رو تجربه کردیم توی همه کانال‌ها. کسایی که از طریق اینستاگرام اومده بودن یوتیوب همشون از همون طریق هم رفتن چون دیگه بسته شد دیگه. می‌فهمین ویوهای کسایی که مثلا تولید محتوا، چون ما توی یوتیوب چند نوع توی آدینس‌های خیلی بزرگ مثلا این سمت داریم که پسرایی که چالش این نسل جدید که اومد بالا ویدیوهای چالشی بود و پسرا دور هم میرفتن این ور اون ور و خیلی این ویدیوها رفت بالا و ویو پیجای ریاکشنی ریخت. یعنی صرفا یه زمانی 1 سال پیش ریاکشن میرفتن 2 میلیون ویو میخورد، الان ریاکت بری نهایتش 100 کیه 50 کیه. این پیجای چالشی و اینا مد شد، الان باز اونا هم دارن یک پایینی رو تجربه میکنن تا اوج رفتن و الان دیگه باز اونا هم دارن این مسیر. حالا اونایی که زرنگ باشن سری تغییر محتوا میدن و باز دوباره به صعود میرسن، ولی اونایی که تو اون چالشی و اون همچنان بمونن و اون سقوطه رو کم کم تجربه میکنن. ولی یوتیوب اینجوریه که الان بیشتر شخص دیده میشه تا محتوا. یعنی مثلا یک پسری رو من میام میبینم که یه ویدیویی ساخته که از 10 ولی 30 کی ویو خورده، 20 کی ویو خورده. مثلا حسن امیری ویدیوی تاچ آخرش کیفیتش فوق العاده، ولی صرفا چون حسن و کامیونیتی یوتیوب نمیشناسن مثلا یه ویدیوش 30 کی بخوره 20 کی بخوره، ولی تو ویدیو رو نگاه می‌کنی می‌بینی کانتنت 10 از 10. چرا ویو نمیخوره؟ چون عکس 3-4 نفر توش کمه. یعنی اون بوست اون 3-4 نفر باشه اون ویدیو شات تا 1 میلیون هم بخوره. مثلا بچهای یوتیوب اومدن چیکار کردن؟ صرفا یه دفعه اکیپ شدن اومدن تمام یوتیوبرها رو تو ویدیوهاشون آوردن، تمام اون ویدیو میلیونی شد صرفا چون کانتنتش بود که تمام یوتیوبرها تو این پست هستن. حتی معمولی ترین چیزم تو اون کانتنت میساختی تو 1 میلیون رو میخورد. یعنی الان اشخاص داخل ویدیوهای یوتیوب متاسفانه مهمن و این کم کم از بین خواهد رفت اگه بیشتر بیان سمت یوتیوب. حالا اگه فیلترینگش بسته شه که امکاناً 70% از بین بره کنن یوتیوب، ولی اگه این اتفاق نیفته و فیلترینگش برداشته نشه ما امیدواریم که کانتنت کریتورهای جدید بیان و این کانتنت کریتورایی که تو ماکسیمومش موندن بشه باهاشون رقابت کرد. الان غیر قابل رقابته. یعنی اون شخص باید مثلا 3 سال زحمت بکشه تا مانیتایز بشه، ولی تو صرفاً کافیه که رفیق یکی از این یوتیوبرها باشی، 3 تا ویدیو با اینا بگیری، ویدیوی دوم سوم 200,000 تا ویو میخوره. وقتی تو کانکشن داشته باشی با یوتیوبرهای مطرح کشور، مثلا تو یه ویدیو بسازی 2 تا از اینا رو بیاری راحت 300 کی داری. یعنی فقط هم تو کانال تلگراماشون بزنن. حالا تو یوتیوب یعنی مسیر خیلی سخت داره. تو تامنیل زن باید گیر بیاری، ادیتور. خیلی از بچهای اینستاگرام اومدن تو یوتیوب داشتن محتوای بد تولید نمی‌کردن، خوب بود
کم کم خدافیزی کردن اومدن اینستا، الان این تو اینستا درآمد 200 میلیون دارن، در صورتی که اومدن یوتیوب خدافیزی کردن، دیدن اینجا جای وحشتناک سختیه. یعنی یوتیوب فعالیت کردن الان برای منی که 8 سال تو این کارم سنگینه. تو الان کانتنتی که داری درست میکنی روی اینستاگرام، بله چون من قاسمم دیدم هم اونور داری هم اینور داری، آره کاراکتری که یکیه، لحاظ ماهوی محتوا متفاوت میشه که میگی اینور بازی سخت‌تر میشه. ببین الان من مثلا یه سریال شروع کردم خودم تنهایی با فقط خودم و یه ادیتور، یعنی هیچ کیان نداشتم. یه سریال ساختم، بازی خوبی هم گرفتم، از قسمتاش از 50k ویو خورد تا 200k، ولی واقعا نمیکشیدم. یعنی دیدم که دارم دیلی میذارم و مسیرم اشتباه بود. یعنی من تا یوتیوب رو شناختم 2 سال طول کشید تا یوتیوب فارسی رو شناختم، چون با یوتیوب خارج خیلی متفاوته یوتیوب ما ایرانی‌ها. تا مسیر تو نگاهت نسبت به مخاطب چیه؟ مخاطب فکر می‌کنی چرا تو یوتیوب فارسی داره؟ ببین تو یوتیوب فارسی چی هست اصلا؟ ما چند آدینس داریم. تو اینستاگرام آدینست پخشن. تو یوتیوب فارسی ما یه قسمتی هست که الان مثلا بیشتر این پسرا رو نگاه کنن، چالشی‌ها اصولاً پسرن و رنج سنیشون مثلا از 12-13 سال تا 20 سال، ولی اصولاً این سمت پسران که چالش میرن و مثلا بنیامین رو داریم، سویل سولبار رو داریم، سویل برنگ رو داریم، بچه‌ها اکیپاشون، افشارینا اکیپا، کوما، مثلا تنها گروهی که همه نگاهشون میکنن کومان و میاپالیزه، همه نگاهشون میکنن اکثر، یعنی دو قش نگاهشون میکنن. ولی این قشر دوم چیه؟ قشر دوم قشری بود که اکثرا از اینستاگرام اومده بودن و وینی آورده بود. اینا رو وینی آورد که یه دفعه مثلا ویو 4 میلیون رو یوتیوب تجربه کرد. رکورد اصلا همینه دیگه. دست وینیه. چرا؟ چون همه اینا رو از اینستاگرام آورد. چون یه سری پیجا شروع کردن ادیت زدن از ویدیوهای دیت و به شدت وایرال شد. آخه دیتینگو که وینی ایران انداخت. کاباره من یادم اولین ویدیوهاشو با 4 ماه کاباره یا اول کاباره راه انداخت، ولی با ویدیوهای وینی ترکوند دیت. می‌بینی که 1/10 وینی هم ویو نداشت. ببین وینی بزرگترین خاصیتش این بود که میدونست چجوری باید وایرال کنه. یعنی تیم وینی بلد بودن که چجوری یه محتوای دیت رو وایرال کنن. این تو پخش محتوا خیلی قوی تر بود. آره چون تلگرام قوی تری داشت. ارگانیک بود یا نه؟ ببین نبودش به نظرت؟ نه، یه قسمتایش هم وینی خودش بلد بود چجوری پروموتش کنه. ببین پروموشن چقدر جالب، چون وینی سن و سالی نداره که فوق‌العاده قویه تو پروموشن. ببین هیچ اتفاقی انجام نمیشه، هیچ. 21 سالش مگه نی؟ نمیدونم سن دقیقشو، ولی هیچی اتفاقی رخ نمیده. خب بر من جالبه یه آدم 20 ساله چجوری میدونسته توی پخش رسانه‌ای. آره هنرشو داشت تو پروموشنش. میومد تو تلگرامش مثلا میگفت آقا این با این اوکی شده یا نشده فلان، بعد پیجای دیتی میومدن از اینا استفاده میکردن. میدونی که الان کلی از برنده دردسر این مدلی دارن، نمیدونن آژانس‌های تبلیغاتی خودشون بلد نیستن. بله کانتنت یه موقع یه کسی داریم ما تو شریف درس خونده به اندازه پسر 20 ساله که صرفا ویور بوده، میبینی اطلاعات نداره. تجربه خیلی جا از نظر من اون درس خوندن رو میزنه کنار. به نظر من اینجوری، چون نشون داده دیگه، با پروموشن اومده این کارو انجام داده، میدونه که کیو در مقابل کی بذاره. اصلا خیلی از بچهای دیگه میگم بنیامین، سهیل سلبا، اکیپ افشار، کوما، خیلی هاشون بلدن چه جوری پروموشن یه ویدیو رو انجام بدن. انقدر زیبا پروموشن انجام میدن که اون ویدیو یوتیوب انقدر بازدید میخوره، میلیونی ویو میخوره. این هم اینتروهای بچه‌ها چقدر زیباه، با اینکه هیچ تحصیلی در این مورد نکردن تو دانشگاه، ولی چجوری بلد شدن؟ تجربی با نگاه کردن، با دنبال کردن پیجای خارجی. آخه ببین خیلی فضای یوتیوب، اصلا فضای محتوای فارسی، فضای مخاطب فارسی با غیر فارسی زمین تا آسمون متفاوته. و چقدر و برای من جالبه اینا از کجا داره میاد این شناخته، کجا میاد؟ مردم و مخاطب و خوب شناختن. 100%. اینو بهتون بگم که حتی خود ویوراشون پسرای 13 14 15 ساله اصلا مثلا قدیمی‌ها در مورد محتوای ما هیچی رو نمیفهمیدن. من کامنت داشتم تا میدونست نوع نور من چند، یه پسر 15 16 ساله میگه مثلا نور تو فلان نوره، تشخیص داده بود. یعنی نسل جدید خیلی آگاهه. میکروفون شما رو میدونه چی گذاشتی رو میز، میگه اشکن شادگامی تو یوتیوب داره ما اینقدر بد میده چرا میکروفونت فلان چیز نیست. یعنی تشخیص میدن. خیلی نسل جدید آگاهه. یعنی این نسل جدید چه جذابیتی داره این تماشای این چالش ها و دنبال کردن سفت و سخت که بیاد یهویی مثلا توی یه روز تو ببینی ویدیوهای کومان 400,000 تا 500,000 تا ویو داره میگیره. ببین وقتی ما تو محتوای خود کشورمون صدا سیمامون
وحشتناک ضعیفه تو هر چیزی که داره تولید محتوا میشه در داخل اونم تولید محتوای دیگه داره اصلا اون باری رو نداره که مخاطبینش بیان نگاه کنن. افراد سوق داده میشن به فضاهای دیگه. یعنی ما یه زمانی حتی فضای ماهواره‌مون مثلا شبکه‌های خارجیمون یه محتوای خاصی داشتن، الان همونا هم هیچ محتوایی ندارن. یعنی بچه‌های داخل کشور ما با همین امکانات کمی که دارن، بچه‌های کانتنت کریتورامون با همین درآمدهای پایینی که دارن، با همین تجهیزات کمی که دارن، می‌بینی دارن محتوایی تولید میکنن که مثلا میلیاردی هزینه میشه، کیفیتش به اینا نمیرسه. ما با بچه‌هامون اومدیم توی وایت باکس یه محتوا درست کردیم، مثلا 1 میلیون ویو خورده، من رفتم از طرف هلدینگ‌ها و شرکت‌های بزرگ 20 میلیارد تومان برای ضبط یه روز هزینه کردن، به نظر خودم کیفیتش پایین بوده. یعنی بچه‌های ما نشون دادن که حتی با تجهیزات کم هم تونستن محتوای خوب تولید کنن. تو حالا داری در مورد محتوا سازا میگی، من ساید مخاطبو دارم نگاه میکنم که چطور اینقدر داره درگیر میشه، انقدر ارتباط عمیقه. یعنی تو میگی که محتوا سازها نبض این بچه‌های جدیدتر رو توی سلیقه‌شون، توی کیفیتی که میخوان حتی تولید کنن خیلی دقیق‌تر و بهتر میشناسن تا اون محتوا سازایی که روی VOD دارن کار میکنن. 100%. الان مثلا داریم در مورد این صحبت میکنیم، برای من جالبه. ببین مثال مثلا گلیاپوش یه تجربه خیلی موفقه از بچه‌هایی که تولید محتوا رو روی شبکه‌های اجتماعی تجربه کردن و حالا تونستن اون رو ببرن سمت اینکه روی پلتفرم VOD خاصی منتشر کنن. یا حتی لوزر رو دیدی، بازنده رو؟ بله. خب بازنده هم نمیدونم میدونی یا نه، کارگردانش موزیک ویدیو کار میکرده. بله. بعد اومده سمت سریال سازی و میبینی جنس محتوایی که اونور داره تولید میکنه متفاوته. خب چه چیزی باعث میشه که این محتوا سازها مخاطبین خودشون رو بیشتر بشناسن که خروجیشون خروجی مطلوب اونا میشه؟ ببین به نظر من بزرگترین علتی که ما الان داریم خیلی به مخاطبینمون نزدیکتر میشیم و حتی شما سریالای جدید، حتی سریال آقای مدیری رو نگاه کنی، خیلی از شوخیاشون الان شوخیای اینستاگرامیه. ما چرا با مخاطبینمون رو بهتر میشناسیم و بیشتر دوست دارن؟ چون ما بیشتر باهاشون در ارتباطیم. یعنی قدیم منی که کودک بودم برای نگاه میکردم، آقای مدیری برای من یه بت بود. آقای مدیری رو من هیچ وقت به خودم نمیدیدم باش در ارتباط باشم، برم باهاش صحبت کنم، بگم آقای مدیری اینجا قسمت برنامه‌ات بهتر نبود این باشه، و هیچ وقت قابلیتش نبود. ولی بچه‌های امروز ما داخل دایرکت، داخل تلگرامشون، ما مستقیم با مخاطبینمون در ارتباطیم. میاد به من میگه اشکان من این قسمت رو دوست نداشتم. خب تو میتونی نشنوی اصلا وقتی نظر میده، حرف میزنه. دقیقاً تفاوت ما با اونا همینه، چون ما با مخاطبمون کامل در ارتباطیم. یعنی من حتی اون 2 میلیون نفری که تو اینستاگرام با هم در ارتباطن دونه دونه دایرکتاشون رو میرم میخونم، نظر مردم در مورد من چیه. اشکان با فلانی همکاری کردیم و دوست نداشتیم، ویدیوهات داره سرد میشه، کیفیت ویدیوهات داره فلان میشه. برای همینه که ما به نظر خودم از کسایی که دارن VOD تولید میکنن یا تو صدا سیما، کم کم بچهای ما دارن کیفیت‌های بیشتر و ویوهای بیشتر میگیرن، با اینکه اونا سرمایه‌های میلیاردی و تریلیاردی پشتشونه. بعد از لحاظ زمانی برندی که ساخته شده، الان برند مهران مدیری 30 سالشه. بله. ولی بازدید یه بچه یوتیوبر چه میدونم 20 ساله 18 ساله که 2 ساله یوتیوب رو انداخته از اون بالاتره. 100%. یه مشکلی که ما داریم و به نظر من این مشکل باید برطرف بشه تو کشورهای خارجی، وقتی یکی توی اینفلوئنسر مارکتینگ توی این فضا رشد میکنه خیلی روش مثبتن. توی ایران سرمایه میدونن، توی ایران اگه یه واینر یه یوتیوبر میاد بالا، دید مردم بهش فوق العاده منفی میشه. یعنی تو فضای چه فیدبکی بازخوردی داری تو اجتماع؟ مردم میگن این بازیگر صدا سیمایه، این از این اینستاگرامیاه، این منو خیلی آزار داده. توی چرا جدیشون نمیگیرن؟ چون سرگرمی سازی میکنن. با اینکه کار ما از لحاظ من اینفلوئنسر، من حاضرم باهاشون مناظره کنم، من هر چی که میگم حاضر به مناظره در هر پادکستی و حتی لایو هم هستم. تو حسینی و احمدزاده رو یادت میاد بچه بودی؟ حسینی، محمد حسینی ایشین بالا، احمدزاده که یه شخصیت مقابلش بود، حسینی شوخ بود، نمیدونم مجریه رو میفرمایید. آره. بله. خب احمدزاده ولی یک شخصیت جلوی دوربینی داشت که مثلا مذهبی بود، رسمی بود، جدی بود. اونا هم مگه توی تلویزیون سرگرمی تولید نمی‌کردن؟ اونا هم داشتن برنامه سرگرمی تولید می‌کردن. رامبد جوان مگه سرگرمی تولید نمی‌کرد؟ بله. چرا پس مردم اون رو یه جور دیگه دارن نگاه میکنن
تویی که توی پلتفرم شخصی خودت با هزینه شخصی خودت داری تولید میکنی رو بدون هیچ هزینه دولتی. یه جوری دیگه نگاه میکنن. اصلا برای من خیلی سواله مردم با تو تازه خط قرمزم رد نمیکنی. دقیقاً. یعنی مثلا چه میدونم محتوای زرد. میدونی منظورم چیه دیگه؟ بله. حتی تو فیلم‌های سینمایی مثلا من چه فرقی نگاه میکنم داری؟ خیلی محتوای زرد خیلی زیاد، شوخی‌های جنسی مثلا نهایت طنزشون اینه که یه خواننده لس آنجلسی آهنگش پخش میشه و بعد یه بازدهی منفی. ببین به علت یک سری افراد که میان محتوای زرد داخل اینستاگرام تولید میکنن، مثلا یارو میاد با شوهرش کنار یخچال میرقصه، هر کاری میکنه، مثلا میان یه واینر یا یوتیوبر رو با چوب اونا میزنن. شما اینستایین. اصلا من یه سوالی دارم، تو چه موقعی اون محتوا رو بهت نشون میده الگوریتم اینستاگرام؟ خب دیگه تو اگه داری اونطوری نگاه میکنی که برداشتت نسبت به کسی که داره فعالیت روی اینستاگرام میکنه از اون جنسه، تو محتوای آشغالی و بدی و از دید خودت داری دنبال میکنی. من واقعا هیچ وقت حالا تو اکسپلورم نمیادم. منم نمیاد. باور کن تا هیچ وقت ندیدم. بیا همین کوزی کورنر رو اصلا بهت نشون میدم، پروفایلش رو. فقط پادکست غیر فارسی زبان با چند تا فارسی زبان هست. و من وقتی خودم دارم یه محتوا رو دنبال میکنم الگوریتم رو بهم نشون میده. بعد نظرمو میسازه در مورد کسی که دارم میبینم. میای لایک هم میکنی، کامنت هم میکنی، اینگیجمنتشون بری. ولی فکر میکنم این نی. من فکر میکنم یکی از علتاش همینه. نه من فکر میکنم این نی. حسادته. بهت میگم چرا. ابزاری که تو باهاش رشد کردی، پلتفرمی که تو باهاش رشد کردی، دیده شدی، تلویزیون و صدا و سیما و اینا نبوده که یه قشر خیلی کوچیکی بتونن اون کارو بکنن. بله. چیزی بوده که منم باهاش میتونستم این رو داشته باشم، این تجربه رو برای خودم بسازم، ولی نتونستم. درست. برای همین فکر میکنم نگاهه، اصلا این که تو رو بیان بکوبن یا پست نگاه کنن یا خرد ببینن یا بیان بگن آقا ارزشی طرف نداره، از این جنسه. ببین اصلا من دارم به شما میگم توی الان همه ریالیتی شوهای خارجی نگاه کنی، از اینفلوئنسرایی که واقعا دارن تولید محتوا میکنن و زحمت میکشن خیلی استفاده میکنن. ولی تو کشور ما اینجوریان که آره اینا اینستایین، مثلا اینا فلان. حالا من چون پروداکشنام مثلا کارگردانی شده و مثلا همه ویدیوام با دوربین حرفه‌ای و صدا بردار و فیلم بردار و نویسندگی داره، مثلا ماها کمتر. ولی مثلا اکثر بچه‌هایی که حتی تولید محتوا با گوشی هم میکنن، بابا همون خیلی کار سختیه. تو نباید مثلا بگی این اینستاگرامیا، بابا کسی که داره یه ویدیو درست میکنه میلیون ها دارن نگاه میکنن، خدا شده بیاد تو صدا سیما، بیاد تو هر جایی، تو هر پلتفرمی، تو ویودی، از شما خیلی موفق تر خواهد بود. مثلا بچه‌ها ما تو مارکت جهانیش هم داریم همینو میبینی. 20 گیمز رو دیدی؟ آره مستر 20 100%. چرا باید آمازون بیاد سرمایه گذاری کنه 100 میلیون دلار برای کسی که تا الان محتوایی روی پلتفرما نساخته بهش بده، به این شرط هم باهاش قرارداد ببنده؟ توی پادکست کالینن سمیر میگه من اصلا بهشون گفتم شما حق دخالت ندارین، خلاقه توی پروداکشن من ندارید. اونا پول دادن بهش، گفتن بفرما هر کار میخوای بکنی بکن. یعنی حتی من دارم میگم فضای بین المللم قشنگ این مدلیه، چون این بچه‌هایی که دارن میرن پلتفرما و سکوهای شخصی خودشون رو میسازن رو دارن نگاه میکنن، دارن میبینن اینا آینده رسانه‌ان، اینا آینده محتوا سازی. کشور ما همچنان متوجه نشده. ببین یه سری آدما تیزن متوجه شدن، مثلا رامبد جوان سریع اومدش این بچه‌ها رو برد توی خندوانه. احسان صبوری، آره احسان علیخانی اومدش کشید، تیم نویسنداش همشون برو ببین بچه‌هایی بودن که توی توییتر داشتن طنز می‌نوشتن. بله. اینا اومدن زرنگی به خرج دادن، استفاده کردن، جلوترن، نتیجهش هم دیدن. من اولی که شروع کردم اوضاع مالی خوبی هم نداشتم. اولی که شروع کردم یه گوشی 7 داشتم با یه دونه رینگ لایت. گفتم ببین شد نشد انقدر فعالیت میکنم تو پول همین رینگ لایت رو در بیارم. یعنی ببین ما اینجوری شروع کردیم. من ویدیوهای جنجانمو که شروع کردم ساختن انقدر خلاقیتش زیاد بود که جنجانم مثلا 600,000 تا فالوور به من تو 2 ماه داد، فقط به خاطر خلاقیتش که من یه جن آوردم توی تصویرم و از قالب یه جن. من خودم حتی پایه گوشی نداشتم، من گوشیمو میذاشتم روی یکی از وسایلای مامانم، صدام نداشتم، خودم با نرم افزار اینشات ادیت میکردم، براش کاور میزدم، خودم ویدیومو میگرفتم، خودم مینوشتم و آپلود میکردم.
و باز الگوریتم اینستاگرامو شناخته بودم که کی باید آپلود کنم و چجوری پروموشنش کنم. من میگم من واقعا از یه بازیگر بیشتر زحمت کشیدم توی این 7 سال. شما واقعا سخته که هم خودت بنویسی، هم ادیت کنی، هم تامنیل بزنی، هم شما که خودت تولید محتوا میکنی میدونی واقعا یه نفر داره کار 8 نفر رو انجام میده. من صدا برداری، تصویر برداری همه رو خودم بلدم. میدونم چی میگی. و ما رو با جالبیشه که دارن توی مرحله پایین‌تر میذارن و یعنی ما رو دارن با یه نگاه اینا که اینستاگرامیان فلانی بازیگره فلانی. با اینکه من الان ما چند پتانسیلیم هم. من الان دارم یه سریال مینویسم، یه سریال طنز. اولین سریال طنز یوتیوبرای اینستاگرامه. حالا ببینین قلم من با نمک‌تره یا 90% کسایی که دارن برای صدا سیما مینویسن. من ادعا دارم من میگم من حاضرم با تک تکشون دوئل کنم. شما 20 روز بنویسین، منم وقت دارم 20 روز بنویسم. کجا خیلی ترکیدی گفتی یه جا توی 2 ماه 600,000 تا؟ ببین من توی اون بازه زمانی به من بگو سرعت رشد چجوری بوده، اندازه رشد چجوری بوده؟ یه سوال جالب میخوام در موردش بپرسم. ببین من اولین باری که اومدم به لهجه مشهدی صحبت کردم و اکت کردم، قاسمو قبلش خلق کرده بودی؟ نه اسم براش نداشته بودم، صرفا لباسای بابام از توی کمدش برداشتم، گفتم این قرار یه پدر باشه. آقا پدرها همیشه اولین کاری که میکنن لباس مردونه اون شکلی جلوش نمیشه فوش داد. پسره یه حرفی زد، رفتیم جلو، جواب پدرشو میخواست حرف زش بزنه، بعد باباشو دید نزد. اولین ویدیو این بود، روش نشد. گذاشتم دیدم درصد فالویی که این گرفت خیلی بیشتر از اونایی بود که من توشون صحبت نمی‌کردم و صرفاً یه اکت داشتم. اینو اومدم بهش پرابول دادم، دیدم چقدر خوب جواب گرفت. من به مدت مثلا 2 ماه 3 ماه 180,000 تا فالوور گرفتم، یه دفعه قفل شد. اینو برام بهت میگم که تو فضای مجازی نباید صرفاً یک مسیر رو بری و همه چی رو باید بلد باشی و سخت‌تر از بازیگری و نویسندگی و خیلی از چیزای دیگه. من به مدت 4 ماه رو از 180 کی موندم. همه میان نصیحت، محتوا دیگه مثل قبل خوب نیست، فلانت خوب نیست، نویسندگیت خوب نیست، ولی من میدونستم همیشه اولین نفر خودم میدونستم که مشکل چیز دیگه ای. مشکل چی بود؟ من هیچ وقت به حرف بقیه گوش نمیدم، چون میدونستم که اینا من همون مسیر درسته رو دارم میرم و اینا صرفا از بیرون دارن چیزی میپرونن. یعنی من هر چی میگفتن میرفتم نگاه میکردم میدیدم این نیست. مشکلی بود که پیج من شادوبنه، پیج من دسترسیش به فضای مجازی قطعه. اصلا ریپورت نکرده بود، چون آیدی تلگراممو داخل بیوم گذاشته بودم. اینستاگرام میگفت تو فالوورای منو، تو مخاطبین منو داری ارجاع میدی به یه اپ دیگه، من جلوی اینو میگیرم. منو شادو بن کرد بود، الان بهت میگه. اون زمان نمیگفت، اون زمان تو هیچ جا نمیفهم. الان یه اکانت استاتوس داره که بهت میگه آقا شما دیگه به کسی آره. اون زمان نمیگفت و من 4 ماه نمیدونستم دلیلش چیه، با اینکه من میتونستم تو اون 4 ماه فالوورام به 3 میلیون برسه، چون من اون زمان خیلی مردم راحت تر فالو میکردن. الان خیلی سخت تر فالو میکنن، چون جامعه فعالیت دیگه الان پیجای فروشگاهی هم دارن طنز میسازن که اونم اشتباهه. من هنوز پیج آموزش اصلا نزدم. پیج آموزش بزنم کلا مسیر ایران عوض میشه، چون 98% میفهمن که دارن کلا سمت اشتباهی میرن. نزن برند خودت تحت شاغر. میدونی چی میگم؟ اصلا کلا دارن اشتباه مسیر رو میرن، نه الگوریتم. و متاسفانه مدرسای اینستاگرام همه اشتباه آموزش میدن. بعد جالبش اینه برای من کسایی که تخصصشون اینه همه دارن یعنی تنها چیزی که توی تولید محتوا برای یه پیج فروشگاهی مهم نیست اولاش اون ویو است. یعنی تو فقط صرفا باید یه مغازه رو بچینی، بعد افتتاحیه بگی بفرمایید، بعد پست 20م 30م تو تازه باید به فکر وایرال شدنش باشی. من پیج جدید زدم، رفیقام دیدن یه پیج جدید داره زده میشه، 40 تا پست توش، اشکان یه بارم استوریش نکرده. گفتن اشکان دیوونه. یه دفعه 2 ماه بعد اومدن دیدم 500 کی شده. و کسایی که قدیم فالوور میلیونی داشتن هیچ کدوم نتونستن پیج به 100 کی هم برسونن پیج جدیدشون. گفتن تو چیکار کردی؟ گفتم ببین اینا رمز و راز منه. هیچی رایگان به دست نمیاد. یه زمان مردم اومدن گفتن بابا این آموزشگرا اینستاگرام همه دروغ میگن، الگوریتم وجود نداره. من چند تاشونو کشیدم کنار، گفتم بیا یه پست معمولیم 80 کی فالوور گرفته. گفت چه جوری؟ گفتم نگاه کن 10 میلیون ویو فقط از اکسپلور. گفتن چه جوری؟ گفتم نمیشه دیگه. تو باید بری تلاش کنی یاد بگیری. اشکان چه چیزایی به دست آوردی تو این 8 سال به واسطه این چند میلیون مخاطب؟ ببین بزرگترین چیزی که من به دست آوردم از نظر خودم تو این 8 سال علم فضای مجازی. به چه دردی میخوره؟ خب هر جای دنیا باشم میتونم باش درآمد کسب کنم و هر چقدرم از صفر برسم. مثلا من بنیامین رفیقای دیگه همه بهم میگن تو حتی الان خودت صدات هیچ چیزی هم نباشه دوباره میتونی یک اینستاگرام و 1 میلیون فالوور برسونی. این الگوریتم دائم داره به روز میشه، دائم داره تغییر میکنه. من چون قبلی‌ها رو یاد گرفتم بعدی‌ها رو راحت‌تر آموزش میبینم. خودت رو راحت‌تر میتونی تطبیق بدی. آره راحت‌تر تطبیق میدم.
طرف مثلا میاد دارم میگه اشکان تو چرا ویو دیگه 10 میلیون نیست 1 میلیونه؟ چرا محتوای جدی که ما داریم میسازیم کمتر دیده میشه؟ مهمترین چیزش هنوز اون آمادگیه نیست و پیج های ما که صرفاً جدی تولید محتوا میکنن، پادکست میسازن، اون پروموشن درست رو به نظر من انجام نمیدن. اون من پروموشن باهات موافقم. ببین من با بچه‌ها هم مشورت گرفتم، به ما برگشتن گفتن یکی از راهاش اینه که خودتون برید سمت این که فن پیج بر خودتون بزنید، نمیدونم دست بگیرید، ولی ما اینم یه جورایی خیانت میدونیم به مخاطب. یا حتی میومدن میگفتن یه تیکه هایی شما آماده کنید، منتشرم جایی نکنید، فقط بفرستید برای وایرال شدن. ببین اینا اون زرداشه. من خودم شاید باورتون نشه تا حالا هم چیکاری نکردم. من حیف میدونم محتوایی که داره ساخته میشه، اصلا کاری هم ندارم 21 نفر آدم دارن برای زحمت میکشن، کاری ندارم توی این 2 سال خورده ای که از پیش تولیدمون داره میگذره چند میلیارد تومان هزینه شد، به هیچ کدوم اینا اصلا کاری ندارم. درسته. من دارم میگم آقا ما این محتوا رو با نیت این که تأثیر بذاره، مخاطب خلاق‌تر باشه، مخاطب تأثیر بگیره، بره سمت این که مسائل رو جور دیگه ای ببینه، درسته. داریم تولید میکنیم. بله. قصد و نیتمون هم اینه که اینا ماندگار باشه. یک زمانی من، کوزی کورنر، تک تک بچه‌ها اگر نبودیم هم اینها باشه، چون نیتمون این مدلیه و نگاهمون هم اینطوریه که آقا ما میمیریم ولی محتوایی که داریم میسازیم میمونه. ببین بزرگترین چیزی که از نظر من ارزش کار شما رو میبره بالا، اینو هیچ وقت از نظر من تو فضای مجازی فراموش نکنیم. ما اگه یه محتوا رو تولید میکنیم و قبولش داریم، شک نکن کسایی که باید اون محتوا رو ببینن میبینن. یعنی صرفاً اگه 10,000 تا یه محتوا ویو میخوره، ما نگیم این کمه. حتی 1000 دونه، 1000 نفر آدم هم آدم زیادی هن. ولی حالا ما میگیم چرا نسبت به مثلا یک محتوای زرد داره انقدر ویو میخوره. من دیدم که یه محتوا 5000 تا ویو خورده، ولی 20 تا کانتنت کریتوری که مثلا من دیدم بالای 1 میلیون فالوور داشتن دیدنش. رئیس یه هولدینگ و یه شرکت دیدنش. آره تو میگی که کیفیت مخاطب هم اهمیت داره. بله، منم باهات هم نظرم. اصلا پوز کوزی کورنر رو روی همین قضیه میدم. به مهمونایی که میخوام دعوت کنم، به کسایی که میخوام نشون بدم که کیفیت مخاطبمون چجوریه، میگم آقا برو دنبال کننده های مشترک اینستاگرام ما رو چک کن، چون تنها جاییه که میتونی ببینی کیا دارن دنبال میکنن. بله. خودت دستت میاد توی اطرافیان خودت کدوم قشر مخاطب ما. درست. ولی یک چیز دیگه هم بهش پایبندم، واقفم، این که ما خودمون مخاطب خودمون رو باید بگردیم پیدا کنیم. ببین الان ما مخاطب یوتیوبمون، مخاطب نسخه صوتیمون، ما خودمون رفتیم جوریدیم پیدا کردیم. ما خودمون مخاطب یوتیوبمون رو از توی اینستاگرام فرستادیم، از توی پلتفرم‌های دیگه‌مون فرستادیم روی یوتیوب. یعنی نیومدیم بریم سمت این که روی یوتیوب مخاطب جذب کنیم. بله. حالا من دارم میگم ما چطور اینو بهتر کنیم. ما از روز اول اعلام کردیم که هدف 5 ساله گذاشتیم کوزی کورنر رو تبدیل به پادکست بین‌المللی کنیم. ما شویی که سال 4 به زبان انگلیسی هم قرار استارت بزنیم، تو پیش تولیدمون طراحی کردیم، محتواشو، جنسشو، حتی اتودای اولیه لوگوشو، همه این کاراشو انجام دادیم. ولی باید به یه حدی از رشد برسیم که بخوایم قدم بعدی بتونیم ارتقاش بدیم 100%. ببین مثلا من خودم یه آدمیم که پادکست خیلی گوش میدم. مثلا من پادکست 6 ساعته گوش دادم، 8 ساعته گوش دادم. یه فرهنگیه که تو ایران و متاسفانه به واسطه فضای مجازی خیلی بیشتر شده، بیماری ADHDه. این بیماری چجوری خیلی تو مردم زیاد شده به علت استفاده از گوشی، دیگه سمت محتوای طولانی نمیرن. صرفاً میرن سمت محتوایی که تون کات میخوره. یعنی حتی اینستاگرام الان ما رو مجبور کرده کات‌ها رو بیش از حد کن، سرعت رو ببر، سریع به مخاطب کن تو 3 ثانیه، سریع به مخاطبت بگو چی داری استفاده میکنی. و الان هم فضای مجازی یه خورده اینستاگرام پشیمون شد، اومد گفت ببین من یه حاله بهت میدم، ویدیوتو ببر رو 3 دقیقه، که من تست دادم دیدم بازم اونقدر هنوز حال نمیده. به ما گفت ویدیوتو تا 3 دقیقه ببر ولی همچنان کاتاتو زیاد کن. میتونی بری بخونی توی اعلامیه‌هایی که میفرستن و خیلی اوقات هم اصلا بر طبق اونا بری اشتباهه.
بزرگترین اشتباهی که مخاطبین ما میکنن یکی اینه که فکر میکنن خیلی زود اتفاق میفته موفقیت، و یک مشکل دیگه‌ای که دارن گوش نمیدن. به نظر من خودم پای نصیحتای یه پاکبان نشستم، پای نصیحتای یه مدیر یه هلدینگی که سالی 20 همت گردش مالی داری هم نشستم. و خوبی آدم‌هایی که سنشون بالا میدونی چیه؟ بعد از اون تنها شدنشون دوست دارن تجربیاتشون انتقال بدن، بگن ما چجوری موفق شدیم، و شاید یه جمله اون به تو بتونه تو زندگی 100 پله ببرد جلوتر. ولی مخاطب وقتی وقت نمیذاره گوش بده. آره، مخاطب ما متاسفانه هنوز نفهمیده که اشکان شادکامی که الان میلیون فالوور داره مثلا اومده به حرف ایکس گوش شده، به حرف ایدرک گوش داده، به حرف ایلان ماسک گوش داده، پادکست اندرو تیت تو حتی نشسته نگاه کرده. یارو میگه نه اندرو تیت آدم بدیه، هیومن ترافیکره، نباید به حرفش گوش بدی. من میگم ببین که چجوری همین مسیری که رفته آقا چجوری موفق شدش تونسته خودش رو تو فضای مجازی وایرال کنه. اندرو تیت اومده از یه مگا برند بشه تو کل دنیا بشه. اومده چجوری خودش از طریق شاخه‌ای فیمس کرده. خیلی از پسرا اومدن باز این کارو انجام دادن. من حالا میام از روش خوبش اینا. من مثلا بهم میگفتن کیفیت ویدیوها چقدر رفته بالا. 1-2 سال پیش من بالاترین کیفیت ویدیوهای طنز من داشتم تو ایران. همه میگفتن چجوری؟ من رفتم نگاه کردم تو بعضی از این پیجایی که فقط ادیت میذارن، دیدم کیفیتش زیاد بالا. با ادیتورم نشستیم یه ما تحقیقات کردیم، درش آوردیم. همه گفتن کیفیت ویدیوهای اشکان شادکامی چرا انقدر بالا؟ رفت بالا 500 که گرفتم فالوور که چرا کیفیتش انقدر بالا؟ خیلی چیزای کوچیکو تو میتونی از دیگران یاد بگیری و ببرش بالا. حالا پروموشن شما باید شما به خاطر اینکه بتونی خودتو بیشتر مخاطب نشون بدی، یکم خودتو با مخاطب بفردی. آقا مخاطب من الان چیه؟ دنبال چیه؟ چجوری باهاشون بتونم ارتباط بگیرم؟ مخاطب ما همسن و سال خودمن. چرا همسن و سال شما باشن؟ شما مخاطب خیلی ما پسر بچه‌ها داریم. مخاطب اصلیمون که نزدیک 70 و خورده 80% مخاطبینن تو 24 تا 44 سالن. میدونستی الان تو کانال تلگرامم پادکست میذارم 40 دقیقه وایس میذارم و 10,000 نفر گوش میدن، 15,000 نفر گوش میدن و به من پیام میدن چرا وایس طولانی نمیذاری. یعنی اون مخاطبش تو ایران چون تو اینستاگرام صرفا محتواهای وایرال بسیار زیاده هنوز جا نیافتاده. ولی من به شما قول میدم تو 1-2 سال آینده مخاطبینش اگه پادکسترای ما بتونن بهتر و اون اصلیای مثلا پادکست دوگ نباش الان بهترین پادکست سال شد. چرا؟ چون محتواش سرگرم کننده است، محتوای جدی نیست. محتواش نگاه من اینه. ببین سرگرم کننده هم هست، ولی ببین که خدا رو شکر کوروش زرندوز داره یه سری آدم خیلی آدینس بزرگو میاره که بگه بچه‌ها میشه پشت میکروفون صرفا صحبتم کرد. ببین هنوز خیلی از مخاطبای ما، آدینسای ما، آدمای سن بالا سن پایین ما اصلا نمیدونن پادکست چیه. کل اورنس 1/10 جمعیت. ولی این قابلیت ببین ایلان ماسک که یه بنده خدایی هست خیلی پادکستاش معروفه، من الان خاطرم نیست. جوروگن رو میگی؟ نه جوروگن اون که اصلا هیچی، اون پادکستاش خیلی معروفه. یه آقای دیگه هست قبلا مال یکی از شبکه‌های خبری بوده، الان دیگه خودش مثلا پادکست میدونم که میدونم لیت نایت قبلا داشت. آره الان مثلا پادکست شخصی خودشو داره. ایلان ماسک اون رو ریتوییت میکنه. یعنی اون به عنوان مثلا الان رئیس جمهور ما باید بشینه تو پادکستمون. مشکلات کشور ایران یکیش همینه. رئیس جمهور باشی باید بیای با اول باید مردم رسمیت بشناسن تا قد بره. میفهمی چی میگم؟ اونا هم باید ولی نسل ها که بره جلو این خیلی بهتر میشه که ما بفهمیم. بابا اصلا ما زیتاکو برای این که بچه‌های دهه 80، بچه‌های دهه 70 که دارن محتوا میسازن رو جدی نمیگیرن استارت زدیم که نشون بدیم بابا یه چیزی داره، یه چیزی وجود داره. من خودمو میگم، مثلا کاری ندارم به بقیه. من خودم خواهرزاده‌هامو که متولد دهه 80 نمیتونم درک کنم، نمیفهمم. باید یه کاری کنم قدم بردارم بیشتر بفهممشون دیگه. خب وقتی میشینم تو دل همین زیتاکا متوجه میشم که چه فشارهایی روشونه. من هیچ وقت فکر نمی‌کردم بچه مثلا 8 ساله داره به این فکر میکنه که اقتصادمون اینطوری داره میشه. بله. چرا؟ چون با 8 سالگی خودم مقایسه می‌کردم، می‌دیدم مثلا پول برام اون موقع اهمیتی نداشت. بله. خاطره خنده‌دار هست، پدر مادرم برای من تعریف می‌کردن که تو عیدا تا 8-9 سالگی عیدی که بهت میدادن، ما عیدیاتو خورد شده زیر فرش پیدا می‌کردی. میومدی باهاشون کاردستی درست می‌کردی و پاره می‌کردی و پولاتو خورد می‌کردی با قیچی. درست. ولی آیا بچه 8 ساله امروز این مدلی داره به پول نگاه میکنه؟ نه واقعا متفاوته. بچه 8 ساله سام صابری نشسته بود میگفتش بچه‌ها توی چتم
میان با من صحبت میکنن، بچه 10 ساله 9 ساله داره به من میگه من به خودکشی دارم فکر میکنم به خاطر اینکه دلار شده انقدر. اون چه دغدغه‌ای داره، من کودکی خودم رو چجوری داشتم تجسم میکردم، چجوری دارم بر اساس اون تصور و تجربه خودم اونو نگاه میکنم. خب شماها خوشبختانه تونستید این ارتباطه رو بسازید، بفهمید، درک کنید. آدمای همسن و سال من، حتی ما خودمونم خیلی اختلاف سنی نداریم ولی من تجربه‌ای که تو داشتی رو نداشتم. من اون مدل ارتباطی که تو تونستی با مخاطبت بسازی رو نداشتم. میگم ببین مثلا یکی از بزرگترین علت‌ها اینه که بزرگترین رسانه ما که صدا سیماه بازدهی ویویی و علمی صفره. یعنی بازدهی که صدا سیما شاید مردم ما صرفا یه سریال طنز یا یه قسمت چیزو نگاه کنن اون، یعنی غیر از کسایی که مثلا داخل شهرستانات زندگی میکنن، اونم شهرستانای دیگه خیلی دور افتاده، اونم چون دیگه امکاناتش شاید خیلی کم داشته باشن که الان اونها هم فقط تو اینستاگرام و یوتیوب میچرخن، اصلا کسی صدا سیما دیگه نگاه نمیکنه. و ما یکی از بزرگترین رسانه‌هامون که باید بیاد بگه آقا مثلا این صرفا محتوا هم هست، این محتوا هم هست، بیاری پادکست 4 تا پادکستر بیاری، 4 تا تولید کننده محتوا بیاد. الان مثلا بلو بانک اومد با نسل زی کلا این چیز دیگر آورد. بله. و شد یک. نسل قدیم هنوز نمیخوان قبول کنن. الان رئیس شرکت‌ها، من خب بیشترین همکاری با برندها رو تو ایران دارم، با 2-3 نفر دیگه از دوستان، واینرها، کسایی که تولید محتوای طنز میکنن، مثلا ما خیلی با اسپانسر در جریان. هنوز که هنوز نسبت به ایده های ما گارد دارن. مهم نیست من بهترین محتوا من بدم، برای رئیس شرکت مهم نیست، تایید اونو نمیده. رئیس شرکت همچنان که همچنانه میگه من پولو میدم، من باید نظر چیزی که من میگمه. خب مثلا رئیس یه شرکت بزرگ آب میوه سازی تو ایران، من با بزرگترین شرکت ایران همکاری کردم دیگه، با بزرگترین هلدینگ‌ها، بگو گلرنگ، ماموت، اسنپ، تپسی، گلرنگ مال تپسی مال گلرنگ دیگه، همچنان همونه. و واینری هم که دارن انتخاب میکنن برای تبلیغات کسیه که خودشون دوست دارن. خود ما هم معاشون میریم جلسه میذاریم دیگه. متوجه میشی؟ ولی چون اون ذهنیت ما رو ندارن، باید بالاخره ذهنیت 5 سال پیش و 10 سال پیش رو هنوز دارند، نمیتونیم ببین صرفا میگه بریم به فلان سلبریتی که از 20 سال پیش معروف بوده، بریم 20 میلیارد بیم بدیم بره رو برند، بره رو لوگو. بحث فقط پول هم نیست دیگه. من مگه دیوانم؟ مگه من پول دوست ندارم؟ مگه نمیدونم وقتی بتونم جریان مالی تمیز و سالمی رو وصل کنم کوزیکورنا رو بهش، چه کارهای بیشتری نمیتونم کنم؟ میدونم، ولی نمیخوام کار تکراری که دیگه جواب نمیده رو انجام بدم. درسته، متوجه میشم. ببین در کل میگم ما تو کشورمون اتفاقای خیلی خوبی داره میفته تو فضای مجازی، ولی عمومشون دارن ساید منفیه رو میبینن. یعنی چیزی که داره بیشترین ویو رو میخوره اون یارویی که داره بغل یخچال میرقصه، اون یارویی که میاد میگه بدبخت من فلان بودم تو خودت آیا کاری کردی که سلیقه مخاطبت رو تغییر بدی؟ 100%. من ببین مثلا تو یوتیوبم اومدم حتی بعضی اوقات تامنیل جنسی خیلی عجیب غریب زدم، یارو اومده به من گفته اشکان شادکامی در حد لول تو نبود همچین تامنیلی، همچین تایتلی. گفتم ببین محتوای خوب بسازی هیچکی نبینه چه فایده‌ای داره؟ من یارو رو به اون هوا میکشونم تو، بعد میاد میبینه اشکان شادکامی تو تمام ویدیوهای یوتیوبش یه درس زندگی لاش داده، بعد براشون عجیبه. میگه چه جوری؟ میگم این یه شیوه اشکان شادکامیه. من میام به هوای چارچوب خاصی برای خودت داری؟ 100% من که به مثلا هوای توی هر محتوام حتما یک پیام 100% من اینو تو تمام ویدیو یوتیوبم دارم که بعضی اوقات وایرال میشه. یعنی من میومدم در مورد دیت ها صحبت میکردم. چرا برات مهم بوده که یه پیام اخلاقی رو به نظر من خدا این لطفو کرده به من، درآمد خوب از مردم داشتم، دیده شدم، یه رساله‌ای دارم که آقا من به عنوان یه تولید محتوا باید 4 تا چیز به نسل جوانم یاد بدم. به اون بچه‌ها، دختر بچه 13 ساله، به اون پسر بچه 13 14 ساله یه چیزی هم یاد بدم. دیگه غیر از این نکته‌ای که داری میگی، چه چیزهایی برای خودت داری؟ چه چارچوبی رو داری؟ از لحاظ چه چارچوب که چه آسیبایی نزنن؟ نه کلاً. حالا ممکنه یه چیز مفیدی باشه مثل همین چیزی که داری میگی، یه پیام اخلاقی رو بخوام بهشون انتقال بدم. یه جایی ممکنه این مدلی باشه، چه می‌دونم، تو حالا به قول معروف فامیلی فرندلی، یعنی نمیای در مورد چه می‌دونم مواد مخدر حرف بزنی، نه نشون دادن و تشویق کردن منظورم. آره. نمیای آدما رو تحریک کنی برن یک سری فعالیت‌های اون مدلی رو انجام بدن. تو چه چارچوبایی برای خودت من چون خودم یه آدمیم که عاشق خانواده‌ام
و میدونم چقدر خانواده میتونه حضورش کمک کنه به یک شخص و متاسفانه فضای مجازی و کشورهای غربی یه سری چیزها رو نشون دادن که اینا درسته. من اصلی ترین چیزی که به مخاطبینم یاد میدم اینه که بچه‌ها باید خودتون برین ریسرچ انجام بدین. اینکه صرفاً آمریکا توش آزادیه دلیل نمیشه هر کار اونا میکنن درسته. یعنی تو ایران یه احترام خاصی ما به بزرگتر میذاریم، تو ایران ما یه کمک خاصی داریم به آدمای اطرافمون میکنیم، یه فرهنگای باحالی ما داریم نسبت به اونا، صرفاً چون ما کشورمون الان اوضاع اقتصادیش از اونا خرابتره دلیل بر بهتر بودن اونا نسبت به ما نیست. من میگم بهترین مردم دنیا رو ایران داره. خیلی‌ها با من مخالفن. من میگم اوکی، از نظر من اینه. از لحاظ شما شاید متفاوت باشه، بریم ریسرچ بکنیم. من توی شهر خودم با آدمایی که زندگی کردم و انرژی مثبت رو بهم دادن، ما مثلا تو شهرمون یه کسی یه مشکلی بهش می‌خوریم 20 نفر دارن کمک میکنن. توی کشور آمریکایی می‌بینی شاید یه نفرم بهش کمک نکنن. هزار بلا هم برای سر یارو بیاد که اصلا کسی براش مهم نباشه. حتی تو چین، تو خیلی از کشورها می‌فهمی. من میگم درسته ما فرهنگ بدم داریم ولی فرهنگ خوبم داریم. حالا اصلا ما به دولت و کشور و قدرتی که الان در رأسه کار ندارم، می‌فهمین؟ متاسفانه اینجوری شده که بعضیا دارن اینجوری مسیر رو میرن جلو. من میگم نه، همیشه باید تمام مسیرها رو نگاه کنیم. من ورزش میخوام بکنم، خودم هم میرم یه ریسرچی میکنم. مربی داره به من میگه اینو بخور، چرا میگه؟ اومدم توی کانال تلگرامم چند تا کانال معرفی کردم که رایگان زبان انگلیسی یاد میده. من گفتم اگه مخاطب من یه خواهش ازت دارم زبان انگلیسی یاد بگیری، همین. از همه‌شون این خواهشو کردم. 30000 نفر بودن، کلا شاید 300 تاشون گوش دادن، ولی همون 300 تا الان به من دایرکت میدن اشکان زندگیم تغییر کرده. یه دریچه جدیدی برای من باز شد. خود اشکان شادکامی یکی از علتهای موفقیت توی زندگی این بود که زبان بلد بود. خب چه تأثیری هم مخاطب گرفتی وقتی داری این تأثیر رو روش میذاری؟ یعنی چه کمکی بهم کرده؟ نه اصلا بحث کمکه نی. بالاخره اینکه چند میلیون آدم بازخورد دارن بهت نشون میدن باعث یه سری تغییرات هم تو خود تو میشن دیگه. بله. اولا که یه حس خوب به آدم دست میده که تو تونستی تو انسان‌ها یه اتفاق خوب رقم بزنی. بعد مثلا من یه مسابقه شرکت کردم، 240,000 نفر به عشق من اومدن رأی دادن. خب تأثیر منفی هم تا حالا گذاشته مخاطب رود؟ آره. چی مثلا؟ تأثیرات منفی روحی روانی. ببین مثلا یه دختر به من پیام داده مثلا پدرم به من تجاوز کرد. همچی تو ناشناس من مثلا اتفاقات خیلی بد از طرف اعضای مثلا من میگفتم آقا خانواده چرا میان همچین چیزی رو با تو در میون؟ چون منو مگه تراپیستی؟ چون منو به عنوان برادرشون میدونن. اون کسایی که با من ارتباطن، این ارتباط نزدیکی که با مخاطبت داری تبعات بدم برای تو داره. آره و هندل کردنش بعضی اوقات برای خودم سخت بوده. یعنی که مثلا یه فیلتر بذاری، چه میدونم ادمینی بذاری که اون بشنوه بعد یه سریا رو سلکت کنه بهت بده، چون همیشه اون رازشون رو دارن به من میگن. میفهمی؟ هیچ وقت دوست من تا حالا ادمین نداشتم تو اینستاگرام. همیشه خودم مستقیم هر چی دوست داری به خودم بگو. میگم که فرق ما با اون قدیمی‌ها اینه که اعتیاد به گوشی پیدا نکردی این مدلی وقتی خود دائم بخوای در ارتباط چرا باشی. دیگه الان روزی 8 آخه من شغلم همونه، درآمدم هم از همونه. باشه بابا دیگه چاره‌ای نیست دیگه، بالاخره هر کسی شغلشو انتخاب میکنه. من یه تایمی تو میتونی توی یه سری فضاها، محیط کارم فرق داره، جدا شب از محیط کارم میرم تو خونه، ولی محیط کارت وقتی گوشیته 24 ساعت 7 روز هفته 30 روز ماه دائم گوشیه دم دستته، تو دیگه آزادی نداری. اگه بخوای اونطوری نگاه کنی شغل تو کل زندگیته، کل زندگی همینه. واقعا همینه؟ به خدا همینه. من سلامت روح و روانت چجوری اوضاعش؟ میری مثلا ما هر 6 ماه حداقل یک کلاپس روحی روانی شدید داریم. شدید. من تایم اون اتفاقات عجیبی که تو ایران افتاد 1401 باریکلا کرونا نه ها. نه آره همون تایم من یه افسردگی گرفتم که تارک دنیا شدم. چون نمیتونستی محتوا تولید کنی؟ اصلا نمیدونم یهو بیکار شدم. ببین مغز مثل یه عضله. اینا همه نظرت شخصی. چون منم همچین اتفاقی برام افتاد. اصلا ساید خودتو بگو منم ساید خودم تعریف کنم. من دوچار یک کلاپس روحی روانی شدم. انرژی مثبت رو دیگه از مردم نگرفتم. نه تنها نگرفتم، منفی هم گرفتم. از کشور خارج شدم. یهو اصلا گفتم بابا زندگی چیه؟ فلان چیه؟ اصلا مرگ چیه؟ زندگی چیه؟ این مغزی که درگیر کار بود روزی 24 ساعت خودت داری میگی زندگی داری، میگم ندارم. این مغزه یهو رفت دنبال چیزای دیگه که منی که 1,200,000 فالوور داشتم، صبح تا شب تلاش کار میگفتم وای تو ترکوندی فلان، شدم یه آدمی که اینقدر ریش بذاره بره گوشه مغازه رفیقش 7-8 ساعت بشینه صرفا فقط عبادت داشته باشه،
کلا تارک دنیا. یعنی میگفتم فردا قرار بمیری، میگم اوکی خب منتظرم دیگه، تموم دیگه، هیچ کاری نمیخوام انجام بدم، هیچ کاری. یعنی افسردگی 3 ماه افسردگی گرفتم تو که عادت به تولید پیدا کرده بودی یا عادت به انتشار و بازخورد و تعریف و تمجید و به قول معروف اون دوپامینی که توجه داره بهت میده پیدا کرده بودی که اینا رو داشتی تجربه میکردی، یا یه چیز دیگه ای بوده؟ ببین اصلا موضوع بحث الهی و هستی و اینا بود. اصلش از اینجا شروع شد که تو دبی بودم و به یه سری چیزا فکر کردم آقا اصلا خدا کیه، تش چیه، دین چیه، فلان چیه، یه سری چیزایی که مثلا میگم اکثر شخصی بود. ولی چرا اصلا مغز رفت سمت اینا؟ چون از کار اومد بیرون. میفهمی؟ یه تایم آزادی پیدا کرده بودی تا قبلش نداشتی که با خودت بخوای خلوت کنی، تنها باشی، درگیر خودت شدی. گفتم خب حالا این ور چی؟ ولی اینا همش اثر بیکاری و ببین میگم همه چی دست به دست هم میده، همه چی دست به دست هم داد و یهو دیدم اصلا چی کار داری میکنی؟ بعد رفتم چرا این موضوع برای من جالبه اشکام؟ چون ما اینا پدیده‌های نوع دیگه. بله. خب یه نفری که مثلا 20 میلیون نفر میشناختنش، یه ستاره موسیقی، یک ستاره چه میدونم تلویزیونی و سینمایی، این توی یه مسیر مثلا 10-15 ساله، آره. ولی بچه‌هایی که دارن توی این پلتفرما فعالیت میکنن، همون ارتباط مستقیمه وجود داره که 1000 تا چالش داره براشون ایجاد میشه، هم توی یه بازه زمانی کوتاه میرسن به یه نقطه‌ای که طرف 20 سال طول میکشیده برسه. بله. و ما نمیدونیم چه اتفاقی رو داره اون شخص تجربه میکنه. درسته. نمیدونیم چه چیزیه. نمیدونیم 5 سال دیگه، 10 سال دیگه. تو مگه میدونی 50 سالت بشه، 60 سالت بشه وقتی همچین چیزایی رو تجربه کردی 60 سالگی چه مدلی خواهد شد؟ 100%. اصلا نمیدونیم دیگه. یه چیز پدیده جدیده. برای من کنجکاوی زیادیه که بتونم بفهمم، ببینم چه چیزیه. خود منم مشابه اینو تجربه کردم. تا قبل از اون جریانات شهریور و خیزش و اون ماجراها، من روتین زندگی مدلی بودش که 16 ساعت 17 ساعت در طول روز داشتم کار میکردم. بعد یهویی از هفته آخر شهریور تا هفته سوم بهمن من فقط کارای مشاورمون، تمام کارای اجراییم کنسل شد. و یهویی آدمی که در طول هفته داره 70 ساعت مثلا کار میکنه، رسیده به یه جایی که 20 ساعت داره کار میکنه، 50 ساعت زمان آزاد مغزش داره. داشتم دیوانه میشدم. خیلی سخت، قبول دارم، خیلی سخت. علت اینکه کوزی کورنر پروندهش دوباره تو کش و در اومد، چون ما 96 کوزی کورنر رو 2 تا اپیزود تولید کرده بودیم، بعد دوباره پروندهش رو بسته بودیم چون اونجوری که میخواستیم نشده بود. این بود فضای باز شد. من داشتم دیوونه میشدم. از آبانش دوباره شروع کردم روی کوزی کورنر کار کردن. از 0. یعنی ما هویت بصری داشتیم، وبسایت داشتیم، خیلی کارا رو انجام داده بودیم، همه رو ریختیم دو از نو. من چون یه پسریم که این چیزا رو خیلی دوست دارم، صحبت کردن با واینرها، یوتیوبرها، و منو یه جورایی مثلا امینشون میدونن. خیلی هاشون با من درد و دل میکنن، مثلا من بهشون پیام میدم، حالشون رو میپرسم، از اون کوچیکه بگیر تا بزرگه. مثلا بهش میگفتم که چون خودم این اتفاق برام افتاد و افسردگی‌های شدید، ولی هیچ وقت دیگه به اون یکی نرسید. حال خرابی داشتم ولی هیچ وقت به اون نرسید. دیگه مثلا من مصاحبه سمشو افسردگیم از 10 بهت بگم 8 بود. خیلی ریخته بودم، فلان بودم، خیلی داغون بودم. اصلا دقیقا اسفند اون سال، اسفند 1401 ضبط شد. نه سمشو همین چیز بود، اسفند 1402 بود تازه. آره، یک سال خورده ای از اون فضا گذشته بود. باز اونجا مثلا سر این که تنها اومدم تهران، به یه سری مشکلات خوردم، تنها شدم، یه سری اتفاقا برام نیافتاد. ببین فضای مجازی کلا برای بچه‌ای که ما شروع کنن باید بجنگی، و تمام بچه‌هایی که تو این شغل دارن فعالیت میکنن هر 5-6 ماه یه افسردگی شدید دارن. اصلا حتی اونایی که تو اوج قله موفقیتونه، اصلی ترین بیماری که ایجاد میکنه بیماری ترس از دست دادن فیم و موقعیته. من دیگه چون 7 سال 8 سال تو این کارم میدونم که اینجوریه، ولی اینو میتونی، این سقوطه هست، سقوطه رو میتونی یکم نرمال ترش کنی با سیاست‌های کاری، ولی خدا نکنه این اینجوری بیاد پایین. اکثر الان بزرگترین ترس و نگرانی چیه؟ منفور شدن و شاید برگشتن به بیپولی و دست دادن ثروتم.
چون واقعا هیچی سخت‌تر از این نیست که بشناسن تو بی پول بشی. معروف باشی و بی پول خیلی زندگیت سخت‌تر از یه آدم معمولی بی پوله. آره برای خودت جوری آدما خوردت میکنن که باورت نمیشه. نه اصلا جدا از اون تو برای خودت یه سری خط قرمز هم میذاری. تو آدم ناشناسی باشی راحت میری به 10 تا رفیقات و فامیل و نمیدونم دوست و آشنا رو میزنی میگه آقا انقدر دستی به من بده. ولی وقتی این مدلی باشی من فلانیم بابا انقدر مخاطب دارم، حتی ساده ترین چیزا. ببین قدیما مثلا بازیگرا معروفای قدیم فکر نمی‌کردن اوضاع اقتصادی قرار اینقدر خراب بشه. هرچی در میآوردن خرج می‌کردن، زمانی تو اوج بودن اشغال می‌کردن. به فکر سرمایه‌گذاری کسی نبود. بابا پول داریم در میاریم بریم عشق می‌کنیم. چون یارو صرفاً طنز کار می‌کنه، مردم ما یه زمان فکر می‌کردن واقعاً طرف مثلا طنزه. بابا رضا عطاران نخبه‌ایه. مهران مدیری نخبه‌ایه. یعنی من از بچگیش میشناختم. شما شاید باورتون نشه. تو یادت میاد اون تایمو که ماه رمضان توی دهه 80 بله. هر ماه کار داشتن تولید میکرد آقاخانی عطاران. بله. من قشنگ یادم خیابون خلوت میشد. بله. هیچ کس بیرون نبود. ببین اصلا برره رو من امسال دوباره از اول نگاه کردم. چه حالی داشتی. و من تمام سریالا رو میشینم نگاه. میدونی چرا؟ خیلی اون طنز الان دیگه اصلا واقعا آپدیتد و به درد نخور واقعا. 20 تا ویدیوی بالای 5 میلیون من از همون طنز میارم. اذیتم نکن. هنر من همینه دیگه. اونایی که با من کار میکنن میگن اصلا اشکان شادکامی رو فقط به خودکار بهش بده. به من 7 ماه ننوشتم. من بنویسم میگم توی 30 روز من یه دفتر 120 برگ نوشتم. ما چون استندآپ کمدین فیلم بدوهم من میتونم طنز بنویسم، یعنی نوشتن برای من خیلی ساده. یعنی ویدیو شرکت به من 24 ساعته ویدیو اسپانسرینگ دادم. ویدیو اسپانسرینگ حداقل 20 روز طول میکشه. 24 ساعته برای دیجی پی نوشتم. یعنی من اصلا نوشتن برای من خیلی آسونه. حالا طرف میگه آقا چرا برره رو نگاه میکنی؟ اصلا این آپدیت قول شما میگه اصلا به درد نمیخوره. میگم نه ببین با اون کیفیت با اون زمان تونسته کاری کنه 70 میلیون ایرانی نگاه کنه. حالا من تجهیزات اونا رو الان دارم. آیا من میتونم با همون ابعاد اونا بیام همچی ویو با کیفیتی بسازم؟ من میام ازشون الگو میگیرم. خیلی میگن آقا اشتباهه. مخاطب باهاش بیشتر و عمیق‌تر میشناسه دیگه. من آفرین میگم ببین حتی بعضی اوقات بوم میاد تو تصویر. مهران مدیری همونو گذاشته تو ضبط. یه نفر اون گوشه نشسته رو صندلی دیده میشه. گرفته گذاشته تو ضبط و مردم دوست داشتن. تو واسه میبینی او محتوای طنز اونقدر کیفیتش مهم نیست. محتوای طنز لازم نیست دوربین رد بیاری. با گوشی هم تو مهمیه که چی داری میگی. همین مثالی که داری میزنی حالا تو قهوه تلخ میگی یاد عزتی اون همه سال داشته تئاتر کار میکرده ولی اومد قهوه تلخ اونطوری شد ترکوند. ولی مثلا باز مشکل ما چیه تو عصر جدید؟ چون پول واقعا اهمیتش رفته بالا، کوالیتی جاشو به چیز میبازه، به کوانتیتی اگه اشتباه نکنم میشه تعداد. چرا؟ چون مثلا زخم کاری فصل اول فوق العاده، فصل دوم معمولی، فصل سوم به فاجعه رفته. همجوری نزدیک و نزدیکتر شد. چون فیلمو میگه حالا که گرفته بذار من تا شیرشو بدوشم. چون الان دیگه فقط بحث اقتصادی. اون زمان این بحث نبود. و میگم زمان قدیم مثلا اینا یه سریال بازی میکردن به اینا 2 تا مغازه تو تهران میدادن و من آماراشو دارم چون تهیه کننده‌اش دوستامن. الان اون مغازه دونه 40-50 میلیارده. یعنی مثلا مردم فکر میکردن اینا یه آدم ساده، اینا ساده نیستن. اینا آدمایین که ما بلاگرا خیلی هم مثلا میگن آ بلاگرا شما وای چه پولایی در میارین، مردم برای 10 میلیون مونده. اینا نمیدونن که مثلا یه بازیگر عکسش میره رو بیلبورد 40 میلیارد میگیره. و حالا تو میگی خب تو بلاگری تو راحت‌تر اینستاگرام اومدی بالا. خب تلاشتو بکن ببین میتونی بیای بالا. اصلا فکر کردی من فقط یه اینستاگرامر معمولی ام؟ نهایت یه محتوا خودت جلو دوربین. آره بشین جلو دوربین باش صحبت کن. آره ببین من به عنوان کسی که خودم آموزش میدم اینستاگرام، بدترین پلتفرم طنزه. سخت‌ترین و بدترینه. من الان خودم دوباره شروع کنم اصلا طنزو نمیرم. من پدر مادر من تا 6 ماه پیش نمیدونستن شغل من چیه. بابا اذیتم دیگه. به خدا بعد 8-9 سال دیگه به خدا نمیدونستم. میگفت الان بابای من میگفت الان تو تبلیغات میکنی. بابات مگه چند سالشه که نمیدونم؟ 60 سال. بازم جوونه که اصلا اینستاگرام ندارن خانواده من مامانم فکر کنم 2 ماه اینستاگرام نصب کرده. عجیب. به خدا یعنی حتی نمیدونستم پسرشون چقدر اورنس داره برنده چقدر اصلا نمیدونم. مثلا منو تو خیابون میشناسن عجیب بود برام. مامانم گفت چه باحال اشکانو میشناسن. به خدا اصلا صفر. من سال دوم فعالیتم 200,000 تا مخاطب داشتم. خانواده‌ام گفتن پیج تو ببند. اصلا این چه کاریه تو داری میکنی؟ تو داری آبروی خودتو میبری.
میگم اصلا عجیبن. خیلی عجیب. ببین یه سری محتوا از زرده، پدر مادر دارن راست میگن. یه سری محتوا از یارو داره طنز صحبت میکنه، مردم دارن میخندنش، مشکلی هم ندارن، ولی صرفا اینا میگن او. تو ته این بازی رو کجا میبینی؟ ته چه بازی رو؟ بازی که داری الان انجام میدی، محتوا ساختن، فعالیت رسانه‌ای. من به نظر خودم اگه تلاشمو بکنم، تحصیلات آکادمیکمو ببرم بالا، از با تجربه ترای خودم درس بگیرم، میتونم یکی از بزرگترین سریال سازای ایران بشم. تحصیلاتمو بیشتر کنم در این زمینه، از بزرگای خودم مثل آقای مدیری، آقای عطاران، نویسنده‌های خوبی مثل آقاخانی که من قبولشون دارم، تو این کار فعالیت کردن، سریالای خیلی باحال ساختن، من ازشون یاد بگیرم و بتونم برای خودم. ببین میگم الان اونا فکرش هم نمیتونن بکنن که ما بتونیم یه سریال خوب بسازیم. من میخوام ثابت کنم. چرا توی اشل کوچیک استارت نمیزنی؟ داریم میزنیم دیگه، از عید به بعد انشالله به امید خدا. ببین من هیچ وقت اونقدر پول و اعتبار نداشتم. یک چیز کوچیک شروع کن دیگه. الان مجموعه بزرگش هم خودت میتونیم تو درست خونه، کنیم. الان بزرگش هم میتونیم درست کنیم. حاضری سرمایه‌گذاری اونقدر کنی؟ آره روم هم سرمایه‌گذاری میکنن الان. آها. ببین من الان فکر کردم از جیب میخوای هزینه کنی. از جیب که 100% حدود 2 میلیارد حداقل باید هزینه کنم، ولی بهم الان برمیگرده. خب الان من میگم آقا 2 میلیارد هزینه میکنم، هیچ چیزی هم اصلا بهم برنگرده. یه چیزی در آوردم که بتونم الان انقدر هزینه کنم. یه اسپانسر میتونه به من اعتماد کنه که اشکان شادکام میره، ما میتونیم 500 میلیون 1 میلیارد بهش بدیم که آقا این کارو ببر جلو. ولی من 5 سال از جیب خوردم تا اینو راضی کنم. میفهمی؟ تا بگه آره پس اشکان شادکامی میتونم چه سریالی بسازه. الان میگن آره خب پروپوزال بده. اون زمان اصلا میگفتن تو با ما حرف نزن. کی هستی اصلا که تو کی هستی؟ ما یه ویدیوی کوتاه با کامیار حمدالله زاده ساختم، کام 696. یه ویدیوی کوتاه اینستاگرامی ساختیم، کامیار نوشت، با هم دیگه ساختیم. حالا من تو یوتیوب هم خوب هزینه میکنه، لوکیشن‌های خوب، تجهیزات. ما برای یه ویدیوی 10 دقیقه‌ای 270 میلیون هزینه کرد کامیار، که من تو یوتیوب هم گذاشتم، کامیار توی اینستاگرامش گذاشت که مشترک زدیم. 270 میلیون ما از جیب دادیم. هیچی، اسپانسر هیچی. چون میگفتیم اگه اسپانسر بگیریم باز انقدر اینجاشو حذف کن، اونجاشو حذف کن، اینجاشو حذف کن، هیچی از ویدیو نمیمونه. و تو یوتیوب من چه نیتی این کارو کردید؟ نشون بدیم به برندا، به شرکت‌ها، به سریالا ما اگه نمیزنیم چون مخاطب اذیت میکنه، چون برای ما شما حمایتی نمیکنین از ما، وگرنه من یه سریال صدا سیما که با 20 میلیارد ساخته شده رو با 2 میلیارد تومان میسازم و به چالش میکشونم که از شما هم قشنگتر میسازم. آخه یه نکته وجود داره، خیلی‌ها نمیدونن تو فعالیت پروداکشن و تولید ما. بله. تولید سریالا، سینمایی‌ها سوددهیش تو تولیده، نه تو انتشارش. 100% میتونم چی میگی. خود صنعت چرخه اقتصادیش غلطه. تو خارج از کشور نگاه میکنی میبینی مبلغ حداقلی میذارن برای دستمزد، بازیگر، عوامل، اونا رو شریک فیلم میکنن. 100%. اینجا برعکس. من دارم میگم که اونقدر جایگاه و چیزی که به ما کسایی که تو فضای مجازی داریم فعالیت میکنیم و ویوهای میلیونی داریم میگیریم نمیدن، سر این که به ما برچسب اینستاگرام میذاریم. درست میشه. ما به عنوان کسایی که تو این کار اولین نفرهاییم داریم این تلاشو میکنیم که اینو برداریم و من تلاشم تا الان موفقیت آمیز بوده. برندا دارن میفهمن او اینم میشه. الان ما اولین سریال مثلا من میگم قرار یه هزینه وحشتناک برای من بذاره، بعد مثلا 270 میلیون تومان ما هزینه کردیم، ویدیو یوتیوبمون فکر میکنم بهم 15 میلیون تومان داد، یا 15 تومان یا 17 تومان بهم داد. ویدیوه چقدر ویو گرفت؟ 130 کی دیگه، با آر پی ام 2 حساب کنی، آره دیگه آر پی ام 3 حساب کنی میشه $300، 300 میشه 27 تومان بهم داد. 201 دهم هزینه‌ای که ما کردیم بهمون داد. دیگه خودتون یوتیوب دارین آره میتونین آر پی ام و با امون اصلا برنگشت. ولی من مهم برام نیست، مهم که برام یک محتوای با کیفیت درست کردم. یه محتوایی بود که ما ماشین ترکوندیم. اکثرا هم کار آره دیگه تمام این 4 تا بدلکاری ویدیو رو ندیدم، بعد برام ببینم. 4 تا بدلکاری رو کامیار گفته بود هماهنگ کرده بود که انجام. میگم من صرفا همکاری داشتم، نویسندم کامیار بود و ما از رو پل کسیو انداختیم. اکشن یعنی کار کردی؟ آره مردم اصلا. چند وقت پیش منتشر کردی؟ یه ماه 2 ماه 2-3 ماه بعد 130-40 که هم ویو خورد. ولی مثلا من اونقدر پروموشن روش انجام ندادم. ولی مثلا این سریالی که توش خود یوتیوبرها باشن میترکونه. 100 خب 500 که حداقل شروع میشه. اونم ببین چیزی که من بنویسم آخر تو همین کافه چیز بودی؟ جوکر. اتفاقا بازیگراش بهترین همونا.
دیدی دیگه 1 میلیون به یه روز 2 روز. همین میگم برندا با ما کنار نمیان، ولی من دارم راضیشون میکنم. یعنی دارم راضیشون میکنم که ببین 80 میلیارد میدی میدرول. من رقمای قراردادا رو دیدم 80 میلیارد تومان میدرول که صرفا وسط یه برنامه اسم تو رو بیارن تو یه چیزی ازت نشون بدن. من میگم 1 میلیاردشو هزینه کن برا ما و من ببین به برند گفتم من 1000 تومان نمیگیرم، فقط هزینه ساخت بده. بعد ببین چون مثلا ما رو مثل اونا قوی نمیدونن، میگه رو لباست بزن، وسط برنامه بگو اول برنامه. میگم بابا دیگه مخاطب دیوونه میشه، تو بذار مثلا تاثیر دیگه نداره. دایرکت منشنینگ اصلا تاثیر نداره. یعنی نیتیو پروموشن باید بذار ما یه نیتیو یه تیکه به شما اشاره کنیم. و خوبی مخاطبین یوتیوب این شده که میفهمن که ما داریم هزینه میکنیم، میفهمن که ما بیگ پروداکشن داریم. نسل قدیم الان بالای 25 خیلی سخت ترین براشون جا افتاده، جز کسایی که مثلا تو کلان شهرها زندگی میکنن. تو همین بچه‌هایی که اومدن با هم زیتک گرفتیم، خب اکثرشون کانتنت کریئتورن. بله. همه به ما میگن شما کار عجیبی رو استارت زدید، چرا اینقدر هزینه، چرا اینقدر تیم بزرگ، چرا اینقدر در سختی رو دارید تمام. من مخاطبینی که ما داریم الان پسر بچه 13 ساله 12 ساله تا قیمت اینی که جلوتون نمیدونم. بله دقیق. برای من خیلی جالبه، همه رو ریز به ریز. آره چون پیگیرن چون خودشون رو دارن جای من و تو میذارن که برسن جایی که پروداکشن خودشون رو استارت بزنن. من یه مشکلی دارم به پدر مادرها، هنوز فکر میکنه پول در آوردن کار کردن اینه که بره تعمیرکار بشه، بره کارمند بشه. بابا بره 20 سال تحصیل کنه. آمریکا الان هر 100 نفر 80 نفر یوتیوبرن. حالا نه عدده که غلطه به خدا همه یوتیوبرن، همه یوتیوبی دارن کنار کارشون. ببین من حالا دارم عدد شوخی رو گفتم مثال میگم، ولی همه یوتیوبر شدن. پدر مادرای ایرانی هنوز نفهمیدن که آقا فضای مجازی هم یه کار فول تایمه. بله. و جوونا ناراحت نشن ازشون بگن آقا خانواده ما رو درک نمیکنه. ببین پدر مادر من میگم تا 6 ماه پیش نمیدونستن شغل من چیه. منی که دیگه میلیون ویو گرفتم تو اینستا و یوتیوب، پدر من نمیفهمه آقا درآمد 1 سال تو رو من تو یه هفته درآوردم یعنی چی. تو 30 سال زحمت کشیدی، دولت بهت چی داد؟ هیچ. یعنی کارآفرینی اصلا سایدش چیه؟ اصلا ذهنیت تو پدر من اشتباه بوده و سخته با آدمایی که 30 سال زحمت کشیدن بیای بگی ببین خب پول از این راه در میاد. مالی دنیای دیگه میفهمی؟ نمیدونن چیه مثلا کار این جدید، ادیتور داره کارش چیه، تولید محتوا کارش چیه، فیلم بردار. مثلا من میگم آقا فلانی بهترین فیلم بردار ایران داره معجزه میکنه، مثلا جوری فیلم گرفته، مثلا تو قورباغه جوری فیلم گرفته که تو هالیوود پشماشون ریخته فیلم بردار قورباغه. من فیلم بردارا رو چون خیلی کاراشون دنبال میکنم، علاقه شخصیه این. مثلا فیلم بردارا چه چیزایی استفاده میکنن، کلا تجهیزات دوست دارم. بعد مثلا من دیوونه میشم میگم وای فلان فیلم بردار، مثلا بیارو میگه مثلا فیلم بردار روزی چقدر، میگم فکر میکنم مثلا هر سریال مثلا 15 میلیارد 10 میلیارد 5 میلیارد این فیلم بردار مگه میشه یه نفر برای یه فیلم مثلا 5 میلیارد تومان تو آمریکا 10 میلیارد تومان بگیره؟ میگم بابا این معمولیشه. براشون عجیبه، چون مثلا میگن آقا طرف بنده خدا داره کار میکنه. میگه ببین هولدینگ‌ها همینن، شرکت‌ها همینن، این پولا جابجا میشه چه بخوای چه نخوای، برای همه دنیا همینه. و ما باید برای پدر مادرها جا بندازیم که پسرت با همون گوشیش با یه ادیت کپکات میتونه درآمد بیشتر از تو داشته باشه. بله. و ما الان چند نفر انسانیم تو ایران؟ 70 میلیون. هر کسی که شغل داره تو فضای آزاد باید این اینستاگرام داشته باشه، باید بیاد از من یاد بگیره. یارو میگه تو خودت گفتی یه فرصتیه که داره بهمون داده میشه که از تو خونمون با همه جای دنیا ارتباط من داشته. همین الان یه مشاوره رایگان بهشون میدم، یه مشاوره رایگان به هر کسی که این ویدیو رو نگاه میکنه نوش جانش. حالا تو یوتیوب خودم هم دادم تو لایوش. من میگم تمام شغلای ایران باید درآمد داشته باشن از طریق فضای مجازی. یارو میگه آقا ما وقت نمیکنیم. میگم اشتباه میکنی، وقت نمیکنی، ادمین بگیر. میگه آخه من تعمیرکارم. میگم تو که اصلا 100% باید داشته باشی. من تعمیرکار میکروفونم 1000% باید داشته باشی. من لیوان میسازم تو 100% باید اینستاگرام داشته باشی. من گردو میفروشم تو که اصلا بابا میتونی 3 تا واسطه رو حذف کنی. 3 علت این که نری از بازار گردو بخری، باید از من گردو بخری. گردوی پوچو چجوری تشخیص بدیم؟ این ظرف، من در مورد این ظرف صدا بذار روش، نشونش بده، بذارش توی چیزی دستی بساز، بچرخه، یه نور سفید، یه پارچه سفید، یه تولید محتوای زیبا. با 5 تا ویدیو از یوتیوب نگاه کن ببین. آموزش تولید محتوا رو نگاه کن. 5 تا. چرا میگم انگلیسی رو یاد بگیر؟ ببین
درآمد تو رو از 15 میلیون کرد 1 میلیارد و 500 در ماه. آقا امکان نداره. مگه میشه؟ به خدا میشه؟ به خدا میشه؟ الان این تولید کننده مدرسا میان چیکار میکنن؟ با کشاورزا قرارداد میبندن، میگه من تولید محتوا رو به تو یاد میدم، 30% فروش تو ازت میگیرم. کشاورز برگشتی گفتی این ژانر زندگی روستایی ها، بی کلامم ها. از همینجا من به دوربین میگم آقا $200,000 در ماه مثلا یه کشاورز در آورده، فقط لایف استایلش رو نشون داده. بله. شاید برای شما عجیب باشه $200,000 مخاطبش هم مخاطب بین‌المللی. بین‌المللی نگاه میکنن. حرفم نمیزنه تو ویدیو، فقط کار روزمرهشو داره. ما 3 تا پسر بچه داریم تو ایران. بله. دام استودیو $200,000 در ماه در میارن نفری. درآمدشون تو اوجش $600,000 بوده. 3 تا بچه 10-80 روستایی توی گرگان. برام واقعا جذابه که ببینم این 3 تا بچه که شروع فعالیتشون هم با کرونا و پندمی بوده الان چه احساسی دارن. 13 میلیون 12 میلیون مخاطب بین‌المللی. معجزه نخبن. و شاید پدر مادرشون اصلا اینا رو آدم معمولی بدونن. فکر میکنم بالاترین سنشون 20 ساله، 21 ساله. اصلا من میگم خیلی عجیبه دیگه. نخبن. آقا من بارها بهشون هم پیغام دادم ولی بهشون نرسیده، ندیدن. ما ان شاءالله سعی می‌کنیم به دستشون برسیم. و خیلی عجیبه برای من و واقعا دوست دارم، یعنی هر بار که نشستم صحبتشون شده گفتم من واقعا دوست دارم ببینم این 3 تا بچه 10-80 که تو روستا داشتن انیمیشن میساختن الان چی تجربه کردن، چه اتفاقی براشون افتاده که 1 سال پیش 1 سال و نیم پیش ماهی $600,000 عدد بزرگیه. مال یه هلدینگه. بله. من میگم که پدر مادرها باید اینو بفهمن که بچه‌هاتون رو باید جدی بگیرین. من یه کسی بودم که از بچگی پدر مادرم میگفتم پدر مادر من این قابلیت‌ها رو دارم. من همین که الان هستم از بچگی بودم. یعنی الان من میرم یه جای سری کاری، مثلا میگن اشکان تبلیغو بنویس چیکار کنیم، از کدوم زاویه بگیریم، چه جوری بگیریم، من یه تیم 80 نفره رو تو 1 ساعت میبرم جلو. یارو میگه پس تو این سالا خوب یاد. میگم یاد داشتم، اصلا منو جدی نمیگرفتن. مثلا سبک تبلیغاتی جلو دوربینی رو من تو ایران تقریبا تو واینر آوردم، همه گوشی سلفی میگرفتن. خیلی از چیزا رو من آوردم و پدر مادر منو اصلا صرفا یه آدم شاید حتی از معمولی کمتر، یعنی به من میخندید. مثلا من 16 سالم بود به بابام گفتم بابا ما باید بریم انرژیزای شخصی خودمون رو تولید کنیم. بابای من به من خندید. اگه تولید میکرد الان مثلا بابای من ثروتش $1 بیلیون بود، چون من اینو بین‌المللیش میکردم. الان خیلی از مخاطبام مثلا میگن نه آقا مگه میشه. سقف آرزو رو میفهمی؟ پایین و کوتاه. بریم سمت جنبندی. تو این گفتگویی که با هم داشتیم من برام مسئله بود ببینم چرا تو تولید محتوا رو انتخاب کردی و چرا توی ژانر طنز ورود کردی. با هم در مورد این موضوعات گپ زدی، عمیق‌تر شدیم روی این که مخاطب برای چی تو رو داره دنبال میکنه، با دنبال کردنش چه تأثیری رو از تو گرفته، بله. چه تأثیری رو بر روش گذاشتی. بله. در مورد خود اصلا مخاطب صحبت کردی، چرا مخاطب امروز در فضا در فضای مجازی بیشتر از اینکه دنبال روی محتوای جدی باشه احتیاج و نیاز به محتوای غیر جدی داره، به محتوای سرگرم کننده داره. در مورد این صحبت کردیم چرا مسائلی که توی دسته زرد قرار میگیرن مثل مسائل جنسی، مثل فحاشی کردن برای مخاطب جذابیت داره. در مورد این که اگر بخوایم امروز این کار رو استارت بزنیم، به فضای مجازی وارد بشیم، بریم سمت تولید محتوا، چه نگرشی رو باید داشته باشیم صحبت کردیم. بله. در مورد چیزهایی که به دست آوردی و چیزهایی که از دست دادی، در مورد ترس‌ها و نگرانی‌هات گپ زدیم و در باره غایت کاری که داری میکنی و جایی که دوست داری برسی صحبت به میون اومد. چیزی آیا جا مونده که بخوای اضافه کنی به اینا؟ اول تشکر میکنم از برنامه با کیفیت باحالتون، همه کسایی که زحمت میکشن، عوامل پشت صحنه‌تون. من همیشه تو همه جا تو هر برنامه گفتم این که ما جلوی تصویریم، خیلی یا پشت تصویر دارن زحمت میکشن، از ما بیشتر نباشه واقعا کمتر نیست. تیتراژ برنامه ما از برنامه صفرمون هست، آدما میتونن ببینن چند نفر برای یه محتوای 2 ساعته دارن زحمت میکشن. ادیتور، فیلم بردار، صدا بردار، هماهنگ کننده، بچهای تدارکات، همه واقعا دارن زحمت میکشن. خواهشی که دارم از مردم گوش بدین، ولی تحقیقات خودتون رو همیشه انجام بدین.
ما اگه کشورمون یه خورده عقب‌تر از کشورهای دیگه داره عمل میکنه اینه که صرفاً گوش میدیم کی چی میگه. اگه اشکان رو دوست داری حرفشو قبول نکن، در موردش تحقیق کن. در مورد حرف اشکان شاید اشکانم اشتباه بگه و همین تو میری اشتباه منو به من میگی و من میرم دوباره تحقیق میکنم. ببین این تحقیق رو تحقیقه باعث میشه که ما به یک جمع و نظربندی بهتری برسیم در هر زمینه. تو هر میخوای ورزش کنی تحقیق کن، میخوای کار شروع کنی تحقیق کن. این تحقیق کردنه با چشم باز رفتن سراغ هر کاری، میخوای کارتو شروع کنی، اینستاگرام، یوتیوب، هر شغلی، این تحقیق کردنه خیلی مهمه. سعی کنیم همیشه دانشجو بمونیم. اصلا ربطی هم به سن و سال واقعا نداره. عالی گفتی. تحقیق بکن. اصلا من اشکان شاید تو این برنامه 10 ساعت صحبت کنم، 9 ساعت و 50 دقیقه‌اش اشتباه باشه. تو بیا بگو اشکان اشتباه کردی، درستش اینه. بیایم آقا بگیم درستش اینه. من تحقیق کردم طبق این عامل و این عامل حرف تو اشتباهه. من هیچ گاردی ندارم هیچ وقت. من به یکی از دوستای خودم اومد گفت من می‌خوام یوتیوب و ولاگ اینجوری شروع کنم. گفتم جواب نمیده. اشتباهه، به نظر من 100 اشتباهه. یارو میگه 8 سال اشکان تجربه داره فلان. اشکان میگه اشتباه. شروع کرد از من موفق‌تر شد تو زمینه و من بهش دیدمش، بهش گفتم چقدر خوب که این کارو انجام دادی. من اشتباه گفته بودم، تو بهتر گفته بودی. خوبه که مشاوره من گوش ندادی. عالی. من اشتباه کردم، اشکالی نداره. منم اشتباه میکنم، شما هم اشتباه. آره هممون به حرف همه گوش بدین ولی در آخر تصمیم خودت میگیری. پس همیشه تحقیق کن. همیشه در همه زمینه‌ها شما نیاز داری که بیشتر بدونی. هیچ وقت انسان کامل نمیشه. هر وقت فکر کردی کاملی و همه چی رو میدونی، بدون در مسیر گمراهی. همیشه تحقیق خودتون رو در هر زمینه. برای چی ما میگیم محتوای جدی گوش کنین؟ برای اینکه تو تمام عرصه‌های زندگی بهتون کمک میکنه. برای اینکه میفهمی آقا حتی تو رابطت با همسرت، فرزندت، آقا من شاید دارم اشتباه میکنم، برام تحقیق کنم. شاید من دارم اشتباه میگم این حرفو به فرزندم، شاید این حرفو دارم اشتباه میزنم به پدرم. باید تحقیق کنم، با روانشناس صحبت کنم. روانشناسم چی بهتون میگه؟ میگه آقا طبق تحقیقات من اینه. شاید همون روانشناسم اشتباه کنه. همه ما انسانیم و احتمال اشتباهمون هست. حرف آخرم اینه که در مورد هر زمینه‌ای لطفاً تحقیق کنید و در آخر خودتون که تصمیم میگیرید. اشکان دمت گرم به کوزی کورنر اومدی. خواهش می‌کنم. خیلی مزه داد. خیلی مخلصم. لطف کردین که دعوت کردین. ممنون از تیمتون. دوستتون دارم. همونطور که دارید می‌بینید این کار تیمی و کلی آدم برش زحمت کشیدن. از شما یه خواسته بیشتر نداریم. کوزی کورنر رو به کسانی که فکر می‌کنید این محتوا به دردشون می‌خوره پیشنهاد بدید. مراقب خودت باش. به زودی می‌بینمت.